for self-expression, for celebration. We don't get badly. We won't get badly. Don't say it loud. ضمن خوش آمدگویی به همه شما عزیزان، کلیپی که نمایش گذاشته شد و شما ملاحظه کردید کلیپی بود که ایران و افغانستان در 250 کشور جهان بیش از 1 میلیون زن در اعتراض به خشونت علیه زنان به خیابان‌ها آمدند. امروز در این برنامه روز جهانی علیه خشونت به زنان 3 تا سخنران داریم. خانم ستاره صبور، آقای علیه محمودی و آقای امیر ظاهری هستند که بعد از سخنرانان برنامه بریک داریم. بعد از اتمام سخنرانی این عزیزان برنامه بریک داریم و سپس تریبون آزاد به آقای فتحی هستند که مجری برنامه هستند و این برنامه رو اجرا میکنن و در ساعت 8 هم که پایان برنامه است. روز جهانی مبارزه علیه خشونت به زنان. 25 نوامبر روز جهانی محو خشونت علیه زنان می باشد. 3 خواهر مبارز، پروانه های فراموش نشدنی، میرابل ها در 25 نوامبر 1960 به دستور ژنرال تراخیو دیکتاتور دومینیکن به قتل رسیدند. چند ماه بعد حکومت دیکتاتور سقوط کرد. 17 دسامبر 1999 مجمع عمومی سازمان ملل متحد روز 25 نوامبر یعنی روز قتل خواهران میرابل را به عنوان روز بین‌المللی محو خشونت علیه زنان برگزید. در جهان امروز اگر تراخیو دیگر زنده نیست، اما خشونت علیه زنان در همه کشورها وجود دارد. کشور ما ایران گرفتار حاکمیت دینی، دیکتاتوری و زنستیز است. بیش از 36 سال است که زنان در ایران برای رسیدن به حقوق اولیه انسانی خود با این رژیم اسلامی ضد انسانی در مبارزه بی امان می باشند. رژیم اسلامی برای خاموش نمودن فریاد زنان مبارز با تمام توان خود اقدام نموده و پس از شکست‌های پی در پی برای جبران ناتوانیش و به دستور ائمه جمعه یعنی نمایندگان ولی فقیه با اسیدپاشی به چهره زنان ماهیت پلید و شیطانی خود را به مردم جهان نمایان نمودند. اعدام ریحانه جباری توسط وزارت بدنام اطلاعات رژیم اسلامی بدون رعایت قوانین اعلام شده و مسبب قوای مقننه و قضاییه رژیم برگه دیگری از جنایات این حکومت ضد انسانی و زنستیز است. روز 25 نوامبر روزی است که همه انسان‌های آزادیخواه را برای مبارزه و ابراز انزجار از مناسبات غیر انسانی به یاری و واکنش می‌طلبد. 25 نوامبر ما در تورنتو فریاد ریحانه قربانیان اسیدپاشی حکومتی و همه زنان قربانی شده رژیم اسلامی و سراسر جهان خواهیم شد. زنده باد
باد آزادی، زنده باد زندگی، زنده باد عشق و انسانیت. خیلی متشکرم. خانم ستاره صبور، خواهش میکنم از حضورتون تشریف بیارید. به دستی که شلاق مرگه، به چشمی که فصل تگرگه، به پرونده زرد پاییز بگونم، به رسمی که سرزندگی نیست، به فصلی که بارندگی نیست، به تاریخ تلخی که توش زندگی نیست بگونم. با سلام و خوش آمد به شما دوستان عزیز. دوستش با این چند روز خیلی سعی کردم که مجموعه کوتاه از تصاویر و به اصطلاح مدارک در مورد تجاوز به حقوق زنان و خشونت علیه زنان جمع کنم. مثلا اینجاست که این قضیه خشونت علیه زنان حدی حجمش زیاده، فراملیتیه، فرامرزیه و فراتاریخیه. جمع‌آوریش برای 1 ساعت و 2 ساعت و حتی چند روز کمه. زمان خیلی کم بود. سعی کردم خیلی کوتاه به شکل سلاید شو در خدمت باشم. 25 نوامبر روز جهانی نقض خشونت علیه زنان. مهم نیست کجای این کره خاکی به دنیا آمده باشیم. مهم نیست کجای گستره خاکی باشیم. مهم نیست در چه سن و سالی باشیم و یا در چه موقعیتی قرار داشته باشیم. کافی است که زن باشیم تا دریابیم که برخلاف اینکه همه جا و همیشه مرزی وجود دارد، برای خشونت علیه زنان مرزی وجود ندارد. زمانی که بحث بر سر خشونت علیه زن است، مرزها شکسته می شود. بی‌مرزی مطلق است. می توانی ببینید که چگونه خشونت عریان علیه زنان و به چه آسانی مرزهای فرهنگی، طبقاتی، اجتماعی و سیاسی را در می شکند. خشونت علیه زنان بر اساس قوانین سازمان ملل. مسئله روابط تاریخی نابرابر قدرت در بین زنان و مردان است. خشونت علیه زنان در واقع اصلی ترین مکانیزم اجتماعی است که زنان را در موقعیتی فرودست‌تر از در مقایسه با مردان جامعه قرار می‌دهد. قطعنامه سازمان ملل نابرابری قدرت را در میان زنان و مردان عامل خشونت به زن معرفی می‌کند. سازمان ملل اما هیچگاه به این مسئله نمی‌پردازد که ریشه این قدرت نابرابر در کجاست. واقعیت امر این است که می‌توان ریشه این قدرت نابرابر را در تفکر مرد سالارانه، باور حق حاکمیت و مالکیت مرد بر مناسبات اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی، باورهای زنگریز و زنستیزانی مذهبی و حکومت‌های سرمایه‌داری و قانون زنستیزشان یافت. سازمان ملل در بهترین حالت، آن هم بر اثر فشار گروه‌ها، سازمان‌ها و به طور کلی زنان و انسان‌های برابری‌ها، اقدام به صدور قطعنامه‌ای در محکومیت حکومتی یا گروهی زنستیز داشته باشد. قطعنامه‌هایی که فقط به برگه‌های پرونده حکومت اضافه می‌شود. تجربه تاریخی نشان می‌دهد که این قطعنامه‌ها برای من زن شاید برای چند لحظه شادی آفرین باشد، اما به دلیل عدم ضمانت اجرایی هیچ گونه احساس امنیت و مسئولیت را به بار نخواهد آورد. از کشته شدن جنین من زن پیشگیری نمی‌شود. از محرومیت دخترم از تحصیل جلوگیری نمی‌کند. وقتی که مرد متجاوز به قصد تجاوز به من نزدیک می‌شود، مانعی بر سر راه متجاوز نمی‌شود. مانعی در برابر اسیر پاشی به تن و جانم نمی‌شود. هیچ گونه حرکت موثر در جهت برابری حقوقم انجام نمی‌دهد. سازمان ملل که مجموعی از نمایندگان دول است، قرار نیست که علیه خود برای احقاق حقوق من زن اقدامی عملی داشته باشد. مناسبات سیاسی اقتصادی میان دولت‌ها مهمتر از برقراری حقوق برابر برای من زن است.
اصلا خود این دولت بر اساس مناسبات نابرابر و نبود عدالت اجتماعی حاکم بر ملت‌ها هستند که وجود دارند و در کنار هم در جایی به اسم سازمان ملل گرد آمدند. اصلا به پشتوانه همین مناسبات است، همین مناسبات نابرابر اقتصادی، سیاسی، اجتماعی با اتکا به قوانین و باورهای زنگریز و ستیز مذهبی و بر اساس قوانین تبعیض‌آمیز نظام‌های سرمایه‌داری و مردسالارانه است که زن از دوران جنینی تا زمان مرگش تحت ستم، بی‌حقوقی عریان و خشونت روزانه است. زن قربانی قدرتی است که ریشه در باورهای مذهبی زن‌ستیز، قوانین سرمایه‌داری پرتبعیض و سنت‌های کهنه و پوسیده مردسالارانه دارد. اگر بخوایم خشونت علیه زن رو تقسیم بندی کنیم به 3 دسته خشونت خانوادگی، اجتماعی و دولتی تقسیم میشه. اگر بخوایم تقسیم بندی داشته باشیم و زن رو از زمان جنینی تا زمان مرگ در نظر بگیریم، میتونیم دوره زندگیش رو به 5 دسته تقسیم کنیم: جنینی، کودکی، نوجوانی، زمان جوانی و باروری و زمان یائسگی و دوران سالمندیش. در دوره‌های مختلف زن تحت فشارها و خشونت‌های عدیدی قرار می‌گیره. از جمله این خشونت‌ها می‌توان سقط جنین دختر، تبعیض در خانواده علیه فرزندان دختر، در زمینه تغذیه، پوشاک، تحصیل و مسئولیت دادن. من خودم شکرها در جایی که من بزرگ شدم لااقل شاهد بودم که بچه‌های هم کلاس من تا کلاس 3 راهنمایی بیشتر ادامه نمی‌دادن، چون خانواده‌ها اگه شرایط اقتصادیشون نامناسب بود ترجیحاً امکاناتشون رو در اختیار پسرهاشون قرار می‌دادن و دخترها رو خونه‌نشین می‌کردن. حتی از نظر تغذیه دخترها رو عموماً نمیدونم شما تجربه کردین یا نه، ولی واقعیت اینه که تغذیه بهتر مال پسرهای خانواده بود، امکانات بهتر مال پسرهای خانواده بود، چون فکر می‌کردن خب بالاخره چراغ خونه‌شون رو روشن نگه می‌داره. محرومیت دختران از تحصیل، خشونت کلامی، ضرب و شتم، توهین و تحقیر، حجاب کودکان، تجاوز مردان، مچاله کردن پای زنان، مسئله کردن دختران و نقص جنسی دختر بچه‌ها در دوران کودکی، بوتوکی کشی یا پرسه پستان. در این زمینه ما تصاویر مختلف داریم. این تصویر کودک نوزادی که تازه متولد شده و رها شده. حالا این مادر در چه شرایطی نوزادش رو در کنار خیابان رها کرده، من واقعا نمیدونم. شرایط اقتصادی بوده، نوزادی را خواسته بوده، حاصل یک تجاوز بوده. به هر حال مادری که این نوزاد رو رها کرده بدون شک تا آخر عمر این حس رو با خودش داره که یک قتل انجام داده. یا خشونت کلامی علیه کودکان تبعات بسیار سنگینی داره. این کودکان وقتی بزرگ میشن عموماً بچه‌های ترسو و بی‌اعتمادی میشن، نمیتونن به هر کسی اعتماد کنن و همیشه سالی ترس روی زندگیشون هست. محرومیت از تحصیل، همونطور که توضیح دادم متأسفانه در خانواده‌ها این اتفاق میفته و در بسیاری از کشورها هیچ وقت دولت‌ها هیچ قوانینی رو وضع نمی‌کنند که حق ندارند کودکان خردسال و دخترها رو از مدرسه بیرون ببرند. اما متأسفانه این اتفاق میفته و هیچ پشتوانه اجتماعی و دولتی برای حمایت از تحصیل دخترها وجود نداره. اینجا دقیقاً مصداق بارز تبعیض بین پسرها و دخترهاست. اگه توجه کنیم تصاویری که اینجا دیده میشه، دختر بچه‌ها همه چادر به سرن، همه کاملا پوشیدن و مشخصه که اینجا بجز سایه‌ای در این صحنه و در این تصویر چیز دیگری رو نمیتونیم شاهد باشیم و ببینیم. اتوکشی یا پرسپستان این یکی از دردهای باور نکردنی. این اتفاق در کشور کامرون و آفریقای مرکزی این صحنه‌ها در همین اتفاق میفته و به این شکلی که اونجا مادرایی که خودشون قربانی این اعمال هستند بر این باورن، چون دخترانی که در حال رشد هستند به محض اینکه پستان آنها در حال دیولوب کردن و رشد هست،
این در واقع این پیام رو به مردم جامعه میده که این دخترها آماده ارتباط جنسی هستند. مادران از ترس اینکه دختراشون مورد تجاوز واقع نشه دست به این اقدام میزنن که سنگ رو داغ میکنن روی سینی بچه‌هاشون. دختر بچه‌ها میبندن و رو باندپیچی میکنن. این بچه‌ها وقتی بزرگ میشن، در اسلاید بعدی میتونید ببینید که سینه های کاملا دفرمه دارن. این زنها در زمان شیردهی به بچه‌هاشون عموماً مشکل دارن. بسیار دردناکه و بچه‌هایی که قربانی اینن الان یک جنبش راه انداختن علیه اتوکشی و پرس پستان در آفریقا. اینم که دیگه فکر کنم خیلی از ماها این تصاویر دردناک رو دیدیم. در واقع اینجا مسئله کردن و نقص جنسی دختر بچه هاست. پیامی که پشت اینه که زنها حق ندارن از روابط جنسیشون لذت ببرن و در واقع این دختر بچه ها در واقع قربانی این میشن که همیشه بکارتشون رو حفظ کنن تا دوران ازدواج. اینها در اولین سکسشون درد وحشتناکی رو تجربه میکنن و هیچگاه از سکس لذت نمیبرن. صحنه‌های به شدت دلخراش. اینجا جشن تکلیف اسلامی که در جمهوری اسلامی برپا میشه. بچه‌ها به محضی که به سن 9 سالگی میرسن جمهوری اسلامی جشنی براشون ترتیب میده که آها شما بزرگ شدین و الان آماده‌این پذیرش مسئولیت زنان بزرگسال رو داریم. در واقع اینها پیامیه که آره دختران در این سن سال آماده ازدواج هستند. همین دختر 9 ساله‌ای که آماده ازدواج به قول اونا و باور ما بر اینه که این تجاوز جنسی به کودکانه به اسم ازدواج، همین کودک در سن 50 سالگی حق حضانت بچه‌هاش رو نداره، حق مسافرت نداره، حق تحصیل نداره، حق طلاق نداره و تمام حق و حقوقی که یک انسان میتونه داشته باشه همین کودکی که آماده است برای ازدواج پذیرش مسئولیت مادرانه و زن بودن حتی در سن 50 سالگیش نداره. متاسفانه این هم سوگندنامه جشن تکلیفه که به خورد بچه ها داده میشه. مرگ زنان از دیگر شیوه‌های خشونت علیه زنان میشه مرگ زنان بر سر عدم تهیه جهیزی عروس‌سوزانی بعد از مرگ همسر، گردن حلقه‌ای‌ها، لب بشقابی‌ها، قتل‌های ناموسی، حاملگی اجباری، تن‌فروشی اجباری، قتل زنان باردار، عدم دسترسی برابر به مواد غذایی و درمان برای اعضای مؤنث خانواده، توهین و تحقیر روانی، ارتباط جنسی اجباری و تعدی، تنبیه فیزیکی زنان توسط مردان خانواده، خشونت به زنان در دوران بارداری، سقط جنین اجباری به خاطر جنسیت جنین اسید پاشی، تهدید و باجخواهی در روابط عاطفی، اعمال فشار بر زنان تا سرحد خودکشی و خودسوزی زنان، کار خانگی مستمر نامرئی بی‌پایان زنان، ممانعت از زندگی مستقل دختران، ممانعت از ادامه تحصیل و اشتغالشان، نداشتن حق انتخاب در ازدواج و ازدواج اجباری و فامیلی، فشارهای روانی برای حفظ اجباری پردی بکارت قبل از ازدواج، خشونت‌های خیابانی، فشارهای خانوادگی و اجتماعی به زنان بیوه یا طلاق گرفته، کشتن زنان و دختران جوان با استفاده از آتش، چاقو و تبر، خفه کردن و استفاده از گلوله به نام افتخار خانواده، آزادی ازدواج با فرزند خوانده. اینا شیوه‌های مختلف خشونت علیه زنانه که به شکل اجتماعی عموماً به زنان اعلام میشه. اینجا عروس‌کشی که متاسفانه در هندوستان به شدت رایجه، زنایی که قادر نباشن جهیزی که داماد طلب میکنن رو فراهم کنن به راحتی با آتش کشیده میشن. ببینم که گردن حلقه‌ای ها اومد در اگه اشتباه نکنم در تایلنده، در تایوان و به شکل توریستی یه چیزی سبک قدیمیه ولی همچنان ادامه داره و الان بیشتر یکی از اترکشن های توریست هاست.
مشابه کردن پا یکی از شیوه‌های وحشتناکی که در چین انجام شده. پای دختر بچه‌ها زیرش قالب‌های چوبی می‌ذاشتن و این پا به خاطر اینکه کوچیک بمونه و عملاً راه رفتن و دویدن دختر بچه‌ها رو کنترل می‌کرده و آزادی عمل رو از بچه‌ها می‌گرفته، دختر بچه‌ها رو می‌گرفته. می‌تونیم در اسلاید بعدی اکس‌ری عکس پاهایی که به این شکل مچاله میشه فقط برای اینکه حرکت زنان، دویدن و آزادی عمل زنان رو بگیرن. حفاظت اجباری پروین بکارت قبل از ازدواج. من به خاطر شغلی که دارم متاسفانه در تماس مستقیم با زنانی هستم که خشونت وحشتناک بهشون اعمال میشه. یادم یه بار وقتی که ایران ریش از سر کار بودم، غروب اون شب دردناک یک عروس 17 ساله برای ما آوردم که گوش تا گوش سرش بریده شده بود. خب پدر و مادر عروس اونجا بودن و آقای داماد قدم میزد تو راهرو و افتخارش این بود که عروس بکارت نداشته، پس من این حق رو داشتم که سرش رو ببرم. پدر و مادر عروس رو میدیدم که با درد به خودش میپیچید ولی حتی صداش بلند نمیشد. دردناک بود. وقتی که جراح از اتاق عمل اومد بیرون گفت نمیتونم براش کاری کنم ولی بهتون اعلام میکنم که این دختر سالم، پرده بکارتش سالمه. تازه اون موقع بود که پدر دهن باز کرد. میخوام به این نکته توجه کنیم که حتی پدری که گوش تا گوش سر بچه‌اش بریده شده بود به خاطر چیزی به اسم ناموس و آبرو که معذرت میخوام لای پای دخترش بود، دهنش رو بسته بود، حاضر نبود اعتراض کنه. وقتی که دکتر اعلام کرد نه سالم بوده، اون موقع تازه پدر دست به سر صدا زدن زد و داد و بیداد را انداخت و مادر تازه جیغ زد و دردش رو سرازیر کرد. words hurts. خشونت کلامی به واقع وحشتناک دردناکه. خشونت فقط کلامی نیست. حتی نگاه برادری که به خواهرش به خاطر لباس پوشیدنش، بیرون رفتنش، زود آمدن دیر رفتنش، بقال سر کوچه، نمیدونم مأمور نیروی انتظامی، اینا همه زن رو به شدت مچاله میکنه. ما در خانواده‌ها داریم این فقط مختص ایران یا یک کشور خاص نیست، در تمام دنیا اتفاق میفته. مردان خانواده حتی پدران به دختر بچه‌هاشون تجاوز میکنن و با تهدید و ارعاب اونها رو وادار به سکوت میکنن. تصور کن دختری که دیگه حتی نمیتونه به پشتوانه پدرش نگاه کنه، با چه ترس دلخوری باید به زندگیش ادامه بده. اینجاست که در واقع نشون دهنده اینه که اسلاید داره میگه که لباس پوشیدن زن و انتخاب لباس زن نشانه این نیست که بیا به من تجاوز کن. این انتخاب منه، حق منه، اونطوری که دوست دارم بپوشم. لباس من تو رو دعوت نمیکنه که بیای به من تعدی و تجاوز کن. در تصویر میبینیم نامزدی مرد 55 ساله با روشن دختره که 8 ساله، جنایاتی که روزمره در خاورمیانه اتفاق میفته. دولتی اعمال تبعیض علیه زنان در قانون و رعیه، عدم تساوی حقوقی میان زن و مرد، عدم حق حضانت و طلاق، صیغه چند همسری، خشونت جنسی پلیس، تجاوز به دختران زندانی قبل از اعدام برای پیشگیری از ورود دختران جوان به بهشت، تحمیل فقر به زنان بیوه و یا مطلقه، واگذاری مسئولیت فرزندان به زنان در زمان جنگ و حوادث طبیعی بدون پشتوانه دولتی، تجارت سکس، قاچاق زنان برای بهره‌برداری جنسی، سنگسار، حجاب اجباری، پورنوگرافی و تصویر کشیدن زنان به عنوان هرزگان پست و فرومایه، تجارت سکسیستی برای تحکیم رابطه فرودست و کالایی زن، تحمیل فحشا و تنفروشی به زنان، عدم حمایت از مادران شاغل یا تک والدینی، عدم پیگیری و سهل‌انگاری در برخورد با خشونت‌های خانگی و اجتماعی علیه زنان، اسیدپاشی حکومتی، تقدم خانه‌داری و نقش مادری به اشتغال زنان در خارج از خانه، قانونی بودن تجاوز به دختران خردسال تحت عنوان ازدواج،
تحمیل رابطه جنسی به زن بدون رضایت و یا آمادگی زن تحت نام تمکین شرعی و یا همان تجاوز شرعی، عدم حقوق برابر در برابر کار برابر، عدم امکان برای دستیابی به فرصت‌های شغلی، ممنوع بودن حضور زنان در استادیوم‌ها و ورزشگاه‌ها، عدم امکان ادامه تحصیل در رشته‌های مورد علاقه زنان، عدم احراز پست‌های دولتی کلیدی و مدیریتی برای زنان، عدم حق داشتن شغل قضاوت، نصف مرد بودن در مقام شهادت، کمتر بودن ارزش جان زن از بیضه چپ مرد، عدم برابری حق زن و مرد در دریافت ارث، نداشتن حق مسافرت، تحصیل، اشتغال، ازدواج بدون اجازه افراد ذکور خانواده، نداشتن مدرک هویتی، نداشتن حق رأی در میادگاه مسیحیان جهان قاطیکان و در قبله مسلمانان جهان عربستان سعودی، تنها 2 مکانی که در دنیا در قرن 21 زنان هنوز حق رأی ندارند. نداشتن حق رانندگی، ممنوعیت خوانندگی، نوازندگی و رقص زنان، نقض حقوق مدافعان و فعالان عرصه حمایت از حقوق زنان و کودکان، توهین و تحقیر تعذیب مادرانی که عزیزانشان را اعدام کردند، عدم اجازه برگزاری مراسم یادبود عزیزانشان، عدم امکان دیدن جنازه عزیزانشان بعد از اعدام، عدم دسترسی و محل دفن عزیزانشان بعد از اعدام، تجاوز جنسی در عرصه‌های مختلف جامعه از خانه و محل کار و مدرسه تا دانشگاه و زندان، حمله به زنان تحت نام امر به معروف و نهی از منکر، تجاوز به زنان در زمان جنگ، ربودن زنان و فروش آنان به عنوان بردگان جنسی توسط داعش در قرن 21 در برابر چشم جهانیان، خشونت عریان علیه تن فروشان، بریدن دوش و بینی زنان توسط مردان خانواده و عدم پیگیری قانونی، حجاب اجباری که دیگه همه ما با تمام وجودمون لمسش کردیم. اینجا احتمال این تصویر هم میشناسیم. این اتفاق در ترکیه افتاد، حمله پلیس به زنای معترض در خیابان، گیر دادن نیروی انتظامی به زنی که در حال رانندگی احتمالاً فقط بر اساس به خاطر حجابش، حمله پلیس زن به زنان معترض در خیابان. این صحنه که باید جهان رو تکون میداد، زنی که در خیابان در میدان التحریر مصر مورد خشونت واقع شد، کتک خورد، زد، مشترک شد و در نهایت جان باخت. زنان معترض در خیابان که تحت حمله پلیس واقع شدن. این عایشه دختر افغانه که شبانه شوهرش و برادرای همسرش از خونه دورش میکنن، گوش و بینیشو میبرن و در بیابان راهاش میکنن و ایالات متحده مدافع حقوق زنان آوردش آمریکا، تصویرش رو گذاشته بود روی مجله تایم اگه اشتباه نکنم و از کودکان عذرخواهی کرده بود. هیچ کس از کودکای عایشه عذرخواهی نکرد که مادرش رو به این روز افتاد. هیچ کس از کودکان افغان که پاهاشون روی دست و پاشون روی مینهای کار گذاشته شده آمریکایی ها بریده شد عذرخواهی نکرد. تجاوز به کودکان تحت نام ازدواج، چند همسری، قتل ناموسی. این دعاست. دختر کردی که در کردستان در خیابان جلوی پلیس با حضور پلیس و جلوی چشم جهانیان سنگسار شد، فقط به خاطر اینکه با پسری از طایفه دیگر دوست شده بود. سنگساری که دیگه همه شاهد شد. و اما اسیر باشیم حربی جدید جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی ادعا میکنه که این اسیدپاشی ها دست حکومتی نیست و دولت درش هیچ دخالتی نداره، ولی همه ما میدونیم بر اساس تجربه 35 سالمون جمهوری اسلامی هر وقتی جایی پایی داشته در تجاوز، تعدی، قتل، خشونت همیشه معرفی نشده عواملمون، ولی به محض اینکه فردی باشه و به قول خودش خصومت شخصی باشه سریع
مجرم رو به قول خودشون مجرم رو پیدا میکنن، قطره چیکونه دستش میدن میگن بیا کورش کن، و یا تمام دار دست قربانی میدن که بیا اعدام کن. قربانیان اسید باشید. ببخشید از اینکه تصاویر به شدت دلخراشه، ولی واقعیت دردناک دنیای امروزه. در این تصاویر می‌بینیم که زنان فقط قربانیان نیستن، بچه‌هاشون قربانیان، یا با اسید سوختن و یا در کنار مادری قربانی زندگی میکنن، در کنار مادری که دنیاش تاریک شده. از سال 1300 اگه اشتباه نکنم 77 تو بیمارستانی که کار میکردم بخش سوان سوختگی بود. فقط در 3 ماهه تابستان ما 400 مورد خودکشی داشتیم که بالای 90% از این 4 مورد زنان بودن و بالای 90% این خودکشی ها سوختگی بود، خودسوزی. زنان به مرحله‌ای میرسن که اقدام به خودسوزی میکنن. من شاهد مردن زنانی بودم که به خاطر اینکه واقعا میخواستن بمیرن، به خاطر فشارهایی که جامعه و خانواده و مخصوصا مردان خانواده روشون گذاشته بود، نه تنها بنزین میخوردن بلکه روی خودشون میریختن تا وقتی آتیش میزنن منفجر بشن. جالبه براتون بگم در بخش سوختی که وقتی کار میکردم این زنها بعد از خودسوزی اولی چیزی که میخواستن آینه بود. میگفتن میشه آینه رو بدید دستم. میخواستن تصویر خودشون رو ببینن بعد از اون همه فجایعی که سرشون آمده، حاضر بودن بازم ببینن خودشون رو. میخواستن ببینن که دردی که درونشون رو سوزونده چطوری صورتشون رو داغدار کرده. مثلا یکیشون گفت اگه آینه نمیدی حاضری با قاشق من بخوری؟ میتونی با قاشق من غذا بخوری؟ گفتم چرا میخواد با قاشق غذا بخوری؟ گفت میخوام ببینم صورتم چقدر چند شوهر شده. صحنه قبلی مشینه نمیکنشونه یکی دیگه هم بود. اینجا کاملا تصویر نشون میده مردانی که به شکلی غیره اصلا نمیتونم هیچ واژه‌ای پیدا کنم که بتونم خشونت و متنفر و انزجار این مرد رو نسبت به زنان بیان کنم. تصویر بعدی بود. مهم نیست اسمش چیه، مهم نیست کجاست. این دختر پدرش کشتش، تیکه تیکش کرد و جنازه تیکه تیکه شدهش رو تو چاه خونشون رها کرده بود. جا اجباریم. تعدیه و تنبیه فیزیکی که دیگه شما خودمون نداره. جالب اینجا من خاطراتم از ایران گفتم ولی اینجا براتون بگم من پارسال بیماری داشتم، زنی 32 ساله که شوهرش با تبر یا تبرزین بهش گفتن تبرزین فکر کنم داغون کرده بود جمجمه شد. من برای اولین بار جمجمه یک انسان رو دیدم که شکسته بود و مغزش بیرون ریخته بود. در دادگاه شوهرش اعلام کرد فقط به خاطر اینکه بهش مشکوک بودم که با مرد دیگری رابطه داره این بلا رو سرش آوردم. این زن خوشبختانه زنده است. من 1 ماه پیش دیدمش ولی متاسفانه بیناییش از دست داده و به سختی راه میره. خشونت فقط در مرزهای ایران و افغانستان و خاورمیانه نیست. خشونت اینجا هم هست و کسا هیچ کاری براش نمیکنه. ازدواج اجباری، دخترانی که وادار به ازدواج میشن، دخترانی که حتی از اینجا خانواده ها برشون میگردن به کشورهاشون که با مسلمان و یا هم مذهب ها و هم قبیله های خودشون ازدواج کنن. ترانه موسوی که همگی میشناسن، دختری که روبوده شد با آتیش کشیده شد، بهش تجاوز شد و با آتیش کشیده شد. نمونه هاش زیادن. ما زهرا کاظمی رو داشتیم، بهش تجاوز شد و بعد هم کشته شد. و عملا جمهوری اسلامی هیچ گونه جوابی روی دنیا نداد علیرغم اعتراضایی که بهش شد. چشمایی که تا ابد منتظرن ندام به خاطر اعتراضی که در خیابان داشت. ریحانه به خاطر مقاومتش در برابر متجاوز. و جناب پور محمدی اعلام کرده که ما اصلا نیازی به دفاع از حقوق زنانمون نداریم چون همه چیز تو کشور ما سر جاشه.
بدون مقاومت با مبارزه زنان دنیا به چه مجنانی تبدیل میشد. زنان ما خوب دریافتند که کل سیستم سیاسی اقتصادی مرد سالارانه سرمایه‌داری، سیستمی که با نیمی از بدنه جامعه همچون حیوان برخورد می‌کند را باید با تمام مظاهر ستم و ستمگریش که جهت و هدفی جز به نیستی کشاندن انسان و کرامت انسانی ندارد را به زیر کشد و از بین ببرد. زنان می‌دانند تا زمانی که خشم ما از ستمگران در کاخهای سلطنتی به خشم ما در خیابان و خانه‌های ما تبدیل نشده است، انقلاب ما هنوز ادامه دارد. آغاز اخبار روزانه قرن 21 را توجه کنید. سالانه حدود 8 تا 10,000 دختر تایلندی برای روسپیگری به ژاپن فرستاده می‌شوند. در هندوستان سالانه بیش از 12,000 فقر مرگ به خاطر نداشتن جهیزیه روی می‌دهد. این یعنی به قتل رسیدن 28 زن در روز. 20,000 زن در جنگ بالکان در بوسنی از سوی سربازان مورد تجاوز قرار گرفتند. احتمال مرگ یک دختر 15 ساله به خاطر مشکلات ناشی از بارداری در آفریقا از هر 26 تن یک نفر است. در آمریکا هر 18 ثانیه یک زن از سوی همسرش مظلوم می‌شود. پلیس فرانسه در 60% شکایات شبانه با کمک به استمداد زنانی روبروست که با خشونت شوهرانشان مواجه شدند. برآورد آمار بانک جهانی 500,000 زن عمدتاً از اروپای شرقی به جبر وارد بازار تجارت جنسی شدند. زنان معترض مصری در ملأ عام در برابر چشم همگان مورد تجاوز جنسی قرار گرفتند. داعش در خاورمیانه بازار فروش زنان را به عنوان برده‌های جنسی برپا کرده است. در ایران روزانه تحت عنوان امر بالمعروف و نهی از منکر زنان مورد توهین، تحقیر، تعدی قرار گرفته و توسط پلیس و دستگیر و زندانی می‌شوند. ندا و سلطان در خیابان مورد اصابت گلوله قرار می‌گیرد. ترانه موسوی در خیابان ربوده شده مورد تجاوز قرار می‌گیرد و بعد جسدش سوزانده می‌شود. عاطف رجبی 16 ساله بر اساس علم قاضی بردار می‌شود. ریحان جباری به خاطر دفاع از هویت انسانیش بردار می‌شود. در آستانه قرن 21 هستیم و انسان در این قرن همچنان در حال مبارزه برای دستیابی به حقوق اولیه و جهان شمولش می باشد. حق زنان جدایی از حقوق انسان نیست، اما زنان فقط به خاطر زن بودنشان محکوم به بی‌عدالتی و نابرابری و شکنجه‌های خاص دولتی، قومی، سنتی و غیره نظام مرد سالارانه و سرمایه‌داری شده‌اند. با خود همین جرم زن بودن راه رسیدن به آزادی، برابری و عدالت اجتماعی را برای جنبش برابری طلبان بخصوص زنان به سنگلاخی پردرد و شکنجه تبدیل کرده است. زنان در همه جای دنیا بندهای مختلف تحت ستم و تعرض قرار گرفته‌اند. زنان کشورهای جهان سوم نه تنها از بیشتری حقوق اولیه خود محروم می‌باشند، بلکه به عنوان شهروند درجه دو یا بهتر بگم به عنوان سایه در جامعه زنده هستند. زنان جهان سومی هنوز هم در حال چالش کشیدن و مبارزه هستند. زنان در صف اول مبارزات آزادی‌خواهانه و برابری طلبانه هستند. علیرغم تجاوز و تعدی فراوان به تن و روان زنان همواره در خیابان مانده‌اند. زنان دوش به دوش مردان آزاده به مذهب، دین، نظام مرد سالاری و دین محور، به نمایندگان خدا بر روی زمین که همواره حق و حقوق زنان را پایمال کرده و زنان را تحت ستم جنسی قرار دادند، اعلام جنگ دادند، در کوبانی مسلح شدند، آمدند تا یک پارچه و یک صدا در خیابان بمانند و حق خود را بستانند. قرن 21 قرن زنان است. قرنی است که زنان با تلاش و پایداری و استقامتشان می‌روند که دنیا را بر قاعده‌اش بگذارند و هر آنچه نماد ضد بشری و ضد زن را از میانه بردارند. زنان قرن 21 آماده زایش دنیایی بهتر و شایسته انسان و کرامت و منزلیت انسانی هستند. ملاخصاً شاعر عرب می‌گوید اگر جایی زنی در خیابان فریاد زد که من عاشقم و کسی به او تعدی نکرد و به سنگسارش نکشید، می‌توان گفت آنجا دموکراسی وجود دارد. و من میگویم اگر زنی در خیابان فریاد زد که من برابری طلبم
و زنان و مردان دیگر با او همراه شدن میتوان گفت که آن جامعه در مسیر انسانیش گام برمی‌دارد. اشکال و فرم‌های خشونت علیه زن چه در سطح خانواده، جامعه و دولت همچون زنجیری در ستمکشی و تبعیض علیه زنان عمل می‌کنند. این زنجیر را باید از هم گسست است. نه به خشونت علیه زنان، زندگان جنبش برابری طلبی و آزادی خواهی نهاد مادران علیه خسته نباشید خانم ستاره صبور. متشکر از صحبت‌های قشنگتون و زحمت کشیدین. رفقا با توجه به فضای سنگینی که الان ایجاد شد بعد از سخنرانی که خانم ستاره صبور داشتن، قرار بود ما بعد از 2 سخنران بعد بریکی اعلام می‌کنیم، ولی اجازه بدید الان یک بریک داشته باشیم مقدار روحیه ها عوض بشه، بعد در خدمتتون خواهیم. با تشکر از همه شما. From all hierarchy, from exploitation, from sexploitation, from monoculture, from media culture, for dancing badly, for self-expression, for celebration, freedom secretly, we want it badly, come say it loudly. ضمن خوشامدگویی به همه شما عزیزان، کلیپی که نمایش گذاشته شد و شما ملاحظه کردید، کلیپی بود که ایران و افغانستان در 250 کشور جهان بیش از 1 بیلیون زن در اعتراض به خشونت علیه زنان به خیابان آمدند. امروز در این برنامه روز جهانی علیه خشونت به زنان 3 سخنران داریم. خانم ستاره صبور، آقای یلی محمودی و آقای امیر زاهدی هستند که بعد از سخنرانان برنامه بریک داریم. بعد از اتمام سخنرانی این عزیزان برنامه بریک داریم و سپس تریبون آزاد به آقای فتحی هستند که مجری برنامه هستند و این برنامه رو اجرا میکنن و در ساعت 8 هم که پایان برنامه است. روز جهانی مبارزه علیه خشونت به زنان. 25 نوامبر روز جهانی محو خشونت علیه زنان می باشد. 3 خواهر مبارز، پروانه های فراموش نشدنی، میرابل ها در 25 نوامبر 1960 به دستور ژنرال تراخیو دیکتاتور دومینیکن به قتل رسیدند. چند ماه بعد حکومت دیکتاتور سقوط کرد. 17 دسامبر 1999 مجمع عمومی سازمان ملل متحد روز 25 نوامبر یعنی روز قتل خواهران میرابل را به عنوان روز بین‌المللی محو خشونت علیه زنان برگزید. در جهان امروز اگر تراخیو دیگر زنده نیست، اما خشونت علیه زنان در همه کشورها وجود دارد. کشور ما ایران گرفتار حاکمیت دینی، دیکتاتوری و زنستیز است.
بیش از 36 سال است که زنان در ایران برای رسیدن به حقوق اولیه انسانی خود با این رژیم اسلامی ضد انسانی در مبارزه بی امان می باشند. رژیم اسلامی برای خاموش نمودن فریاد زنان مبارز با تمام توان خود اقدام نموده و پس از شکست‌های پی در پی برای جبران ناتوانیش و به دستور ائمه جمعه یعنی نمایندگان ولی فقیه با اسیدپاشی به چهره زنان ماهیت پلید و شیطانی خود را به مردم جهان نمایان نمودند. اعدام ریحانه جباری توسط وزارت بدنام اطلاعات رژیم اسلامی بدون رعایت قوانین اعلام شده و مسبب قوای مقننه و قضاییه رژیم برگه دیگری از جنایات این حکومت ضد انسانی و زن ستیز است. روز 25 نوامبر روزی است که همه انسان‌های آزادیخواه را برای مبارزه و ابراز انزجار از مناسبات غیر انسانی به یاری و واکنش می‌طلبد. 25 نوامبر ما در تورنتو فریاد ریحانه قربانیان اسیدپاشی حکومتی و همه زنان قربانی شده در رژیم اسلامی و سراسر جهان خواهیم شد. زنده باد آزادی، زنده باد زندگی، زنده باد عشق و انسانیت. خیلی متشکرم. خانم ستاره صبور خواهش میکنم از حضورتون تشریف بیارید. به دستی که شلاق مرگه، به چشمی که فصل تگرگه، به پرونده زرد پاییز بگونم، به رسمی که سرزندگی نیست، به فصلی که بارندگی نیست، به تاریخ تلخی که توش زندگی نیست بگونم. با سلام و خوش آمد به شما دوستان عزیز. راستش من این چند روز خیلی سعی کردم که مجموعه کوتاه از تصاویر رو به اصطلاح مدارک در مورد تجاوز به حقوق زنان و خشونت علیه زنان جمع‌آوری کنم. مثلا اینجاست که این قضیه خشونت علیه زنان حدی حجمش زیاده، فراملیتیه، فرامرزیه و فراتاریخیه. جمع‌آوریش برای 1 ساعت و 2 ساعت و حتی چند روز کمه. زمان خیلی کم بود. سعی کردم خیلی کوتاه به شکل سلاید شو در خدمتتون باشم. 25 نوامبر روز جهانی نقض خشونت علیه زنان. مهم نیست کجای این کره خاکی به دنیا آمده باشیم. مهم نیست کجای گستره خاکی باشیم. مهم نیست در چه سن و سالی باشیم و یا در چه موقعیتی قرار داشته باشیم. کافی است که زن باشیم تا دریابیم که برخلاف اینکه همه جا و همیشه مرزی وجود دارد، برای خشونت علیه زنان مرزی وجود ندارد. زمانی که بحث بر سر خشونت علیه زن است، مرزها شکسته می شود. بی‌مرزی مطلق است. می توانی ببینید که چگونه خشونت عریان علیه زنان و به چه آسانی مرزهای فرهنگی، طبقاتی، اجتماعی و سیاسی را در می شود. خشونت علیه زنان بر اساس قوانین سازمان ملل. مسئله روابط تاریخی نابرابر قدرت در بین زنان و مردان است. خشونت علیه زنان در واقع اصلی ترین مکانیزم اجتماعی است که زنان را در موقعیتی فرودست‌تر از در مقایسه با مردان جامعه قرار می‌دهد. قطعنامه سازمان ملل نابرابری قدرت را در میان زنان و مردان عامل خشونت به زن معرفی می‌کند. سازمان ملل اما هیچگاه به این مسئله نمی‌پردازد که ریشه این قدرت نابرابر در کجاست. واقعیت آن این است که می‌توان ریشه این قدرت نابرابر را در تفکر مرد سالارانه، باور حق حاکمیت و مالکیت مرد بر مناسبات اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی
باورهای زنگریز و زنستیزانه مذهبی و حکومت‌های سرمایه‌داری و قانون زنستیزشان یافت. سازمان ملل در بهترین حالت، آن هم بر اثر فشار گروه‌ها، سازمان‌ها و به طور کلی زنان و انسان‌های برابری‌خواه، اقدام به صدور قطعنامه‌ای در محکومیت حکومتی یا گروهی سنسیتیو داشته باشد. قطعنامه‌هایی که فقط به برگه‌های پرونده‌ای حکومت اضافه می‌شود. تجربه تاریخی نشان می‌دهد که این قطعنامه‌ها برای من زن شاید برای چند لحظه شادی آفرین باشد، اما به دلیل عدم ضمانت اجرایی هیچ گونه احساس امنیت و مسئولیت را به بار نخواهد آورد. از کشته شدن جنین من زن پیشگیری نمی‌شود. از محرومیت دخترم از تحصیل جلوگیری نمی‌کند. وقتی که مرد متجاوز به قصد تجاوز به من نزدیک می‌شود، مانعی بر سر راه متجاوز نمی‌شود. مانعی در برابر اسیر پاشی به تن و جانم نمی‌شود. هیچ گونه حرکت موثر در جهت برابری حقوقم انجام نمی‌دهد. سازمان ملل که مجموعی از نمایندگان دول است، قرار نیست که علیه خود برای احقاق حقوق من زن اقدامی عملی داشته باشد. مناسبات سیاسی اقتصادی میان دولت‌ها مهمتر از برقراری حقوق برابر برای من زن است. اصلا خود این دولت بر اساس مناسبات نابرابر و نبود عدالت اجتماعی حاکم بر ملت‌ها هستند که وجود دارند و در کنار هم در جایی به اسم سازمان ملل گرد آمدند. اصلا به پشتوانه همین مناسبات است. همین مناسبات نابرابر اقتصادی، سیاسی، اجتماعی با اتکا به قوانین و باورهای زنگریز و زنستیز مذهبی و بر اساس قوانین تبعیض‌آمیز نظام‌های سرمایه‌داری و مرد سالارانه است که زن از دوران جنینی تا زمان مرگش تحت ستم، بی‌حقوقی عریان و خشونت روزانه است. زن قربانی قدرتی است که ریشه در باورهای مذهبی زنستیز، قوانین سرمایه‌داری پرتبعیض و سنت‌های کهنه و پوسیده مرد سالارانه دارد. اگر بخوایم خشونت علیه زن رو تقسیم بندی کنیم به 3 دسته خشونت خانوادگی، اجتماعی و دولتی تقسیم میشه. اگر بخوایم تقسیم بندی داشته باشیم و زن را از زمان جنینی تا زمان مرگ در نظر بگیریم، میتونیم دوره زندگیش رو به 5 دسته تقسیم کنیم: جنینی، کودکی، نوجوانی، زمان جوانی و باروری و زمان یائسگی و دوران سالمندیش. در دوره‌های مختلف زن تحت فشارها و خشونت‌های عدیده قرار می‌گیره. از جمله این خشونت‌ها می‌توان سقط جنین دختر، تبعیض در خانواده علیه فرزندان دختر، در زمینه تغذیه، پوشاک، تحصیل و مسئولیت دادن. من خودم شکرها در جایی که من بزرگ شدم لااقل شاهد بودم که بچه‌های هم کلاس من تا کلاس 3 راهنمایی بیشتر ادامه نمی‌دادن، چون خانواده‌ها اگه شرایط اقتصادیشون نامناسب بود ترجیحاً امکاناتشون رو در اختیار پسرهاشون قرار می‌دادن و دخترها رو خونه‌نشین می‌کردن. حتی از نظر تغذیه دخترها رو عموماً نمی‌دونم شما تجربه کردین یا نه، ولی واقعیت اینه که تغذیه بهتر مال پسرهای خانواده بود. امکانات بهتر مال پسرهای خانواده بود، چون فکر می‌کردن خب بالاخره چراغ خونه‌شون رو روشن نگه می‌داره. محرومیت دختران از تحصیل، خشونت کلامی، ضرب و شتم، توهین و تحقیر، حجاب کودکان، تجاوز مردان، مچاله کردن پای زنان، مسئله کردن دختران و نقص جنسی دختر بچه‌ها در دوران کودکی، اتو کشی یا پرستستان. در این زمینه ما تصاویر مختلف داریم. این تصویر کودک نوزادی که تازه متولد شده و رها شده. حالا این مادر در چه شرایطی نوزاد شده یا کنار خیابون رها کرده، من واقعا نمیدونم. شرایط اقتصادی بوده، نوزادی ناخواسته بوده، حاصل یک تجاوز بوده. به هر حال مادری که این نوزاد رو رها کرده بدون شک تا آخر عمر این حس رو با خودش داره که یک قتل انجام داده. یا
خشونت کلامی علیه کودکان تبعات بسیار سنگینی داره. این کودکان وقتی بزرگ میشن عموماً بچه‌های ترسو و بی‌اعتمادی میشن، نمیتونن به هر کسی اعتماد کنن و همیشه سالین ترس روی زندگیشون هست. محرومیت از تحصیل، همونطور که توضیح دادم متاسفانه در خانواده‌ها این اتفاق میفته و در بسیاری از کشورها هیچ وقت دولت‌ها هیچ قوانینی رو وضع نمی‌کنند که حق ندارند کودکان خردسال و دخترها رو از مدرسه بیرون ببرند. اما متاسفانه این اتفاق میفته و هیچ پشتوانه اجتماعی و دولتی برای حمایت از تحصیل دخترها وجود نداره. اینجا دقیقاً مصداق بارز تبعیض بین پسرها و دخترهاست. اگه توجه کنیم تصاویری که اینجا دیدید، دختر بچه‌ها همه چادر به سرن، همه کاملا پوشیدن و مشخصه که اینجا بجز سایه‌ای در این صحنه و در این تصویر چیز دیگری رو نمیتونیم شاهد باشیم و ببینیم. اتوکشی یا پرسپستان، این یکی از دردهای باور نکردنی. این اتفاق در کشور کامرون و آفریقای مرکزی این صحنه‌ها در همون اتفاق میفته و به این شکلی که اونجا مادرایی که خودشون قربانی این اعمال هستن بر این باورن، چون دخترانی که در حال رشد هستن به محض اینکه پستان آنها در حال دیولپ کردن و رشد هست، این در واقع این پیام رو به مردم جامعه میده که این دخترها آماده ارتباط جنسی هستن. مادران از ترس اینکه دختراشون مورد تجاوز واقع نشه دست به این اقدام میزنن که سنگ رو داغ میکنن روی سینی بچه‌هاشون. دختر بچه‌ها میبندن و رو باندپیچی میکنن. این بچه‌ها وقتی بزرگ میشن، در اسلاید بعدی میتونیم ببینیم که سینه‌های کاملا دفرمه دارن. این زن‌ها در زمان شیردهی به بچه‌هاشون عموماً مشکل دارن. بسیار دردناکه و بچه‌هایی که قربانی اینن الان یک جنبش راه انداختن علیه اتوکشی و پرسپستان در آفریقا. اینم که دیگه فکر کنم خیلی از ماها این تصاویر دردناک رو دیدیم. در واقع اینجا مسئله کردن و نقص جنسی دختر بچه هاست. پیامی که پشت اینه که زنها حق ندارن از روابط جنسیشون لذت ببرن و در واقع این دختر بچه ها در واقع قربانی این میشن که همیشه بکارتشون رو حفظ کنن تا دوران ازدواج. اینها در اولین سکسشون درد وحشتناکی رو تجربه میکنن و هیچگاه از سکس لذت نمیبرن. صحنه‌های به شدت دلخراش. اینجا جشن تکلیف اسلامی که در جمهوری اسلامی برپا میشه. بچه‌ها به محض اینکه به سن 9 سالگی میرسن، جمهوری اسلامی جشنی براشون ترتیب میده که آها شما بزرگ شدین و الان آماده‌این پذیرش مسئولیت زنان بزرگسال رو داریم. در واقع اینها پیامیه که آره دختران در این سن سال آماده ازدواج هستن. همین دختر 9 ساله‌ای که آماده ازدواج به قولشون اونا و باور ما بر اینه که این تجاوز جنسی به کودکانه به اسم ازدواج، همین کودک در سن 50 سالگی حق حضانت بچه‌هاش رو نداره، حق مسافرت نداره، حق تحصیل نداره، حق طلاق نداره و تمام حق و حقوقی که یک انسان میتونه داشته باشه همین کودکی که آماده است برای ازدواج پذیرش مسئولیت مادرانه و زن بودن حتی در سن 50 سالگیش نداره. متاسفانه این هم سوگندنامه جشن تکلیفی که به خورد بچه‌ها داده میشه. مرگ زنان از دیگر شیوه‌های خشونت علیه زنان میشه مرگ زنان بر سر عدم تهیه جهیزیه، عروس سوزانی بعد از مرگ همسر، گردن حلقه‌ای‌ها، لب بشقابی‌ها، قتل‌های ناموسی، حاملگی اجباری، تن‌فروشی اجباری، قتل زنان باردار، عدم دسترسی برابر به مواد غذایی و درمان برای اعضای مؤنث خانواده، توهین و تحقیر روانی، ارتباط جنسی اجباری و تعدی، تنبیه فیزیکی زنان توسط مردان خانواده، خشونت به زنان در دوران بارداری، سقط جنین اجباری به خاطر جنسیت جنین، اسید پاشی،
تهدید و باجخواهی در روابط عاطفی، اعمال فشار بر زنان تا سرحد خودکشی و خودسوزی زنان، کار خانگی مستمر نامرئی بی‌پایان زنان، ممانعت از زندگی مستقل دختران، ممانعت از ادامه تحصیل و اشتغالشان، نداشتن حق انتخاب در ازدواج و ازدواج اجباری و فامیلی، فشارهای روانی برای حفظ اجباری پردی بکارت قبل از ازدواج، خشونت‌های خیابانی، فشارهای خانوادگی و اجتماعی به زنان بیوه یا طلاق گرفته، کشتن زنان و دختران جوان با استفاده از آتش، چاقو و تبر، خفه کردن و استفاده از گلوله به نام افتخار خانواده، آزادی ازدواج با فرزند خوانده. اینا شیوه‌های مختلف خشونت علیه زنانه که به شکل اجتماعی عموماً به زنان اعمال میشه. اینجا عروس‌کشی که متاسفانه در هندوستان به شدت رایجه، زنایی که قادر نباشن جهیزی که داماد طلب میکنن رو فراهم کنن به راحتی با آتش کشیده میشن. بینا گنگران حلقه‌ای ها اومد در اگه اشتباه نکنم در تایلنده، در تایوان این و به شکل توریستی یه چیزی سبک قدیمیه ولی همچنان ادامه داره و الان بیشتر یکی از اترکشن های توریست هاست. مشابه کردن پا یکی از شیوه های وحشتناکی که در چین انجام شده، پای دختر بچه ها زیرش قالب‌های چوبی میذاشتن و این پا به خاطر کوچیک بمونه و عملاً راه رفتن و دویدن دختر بچه ها رو کنترل میکرده و آزادی عمل رو از بچه ها میگرفته، دختر بچه ها میگرفته. میتونیم در اسلاید بعدی ایکس ری عکس پاهایی که به این شکل مچاله میشه فقط برای اینکه حرکت زنان، دویدن و آزادی عمل زنان رو بگیرن. حفاظت اجباری پردی بکارت قبل از ازدواج. من به خاطر شغلی که دارم متاسفانه در تماس مستقیم با زنانی هستم که خشونت وحشتناک بهشون اعمال میشه. یادم یه بار وقتی که ایران یه شب سر کار بودم، غروب اون شب دردناک یک عروس 17 ساله برای ما آوردن که گوش تا گوش سرش بریده شده بود. خب پدر و مادر عروس اونجا بودن و آقای داماد قدم میزد تو راهرو و افتخارش این بود که عروس بکارت نداشته، پس من این حق رو داشتم که سرش رو ببرم. پدر و مادر عروس رو میدیدم که با درد به خودش میپیچید ولی حتی صداش بلند نمیشد. دردناک بود. وقتی که جراح از اتاق عمل اومد بیرون گفت نمیتونم براش کاری کنم ولی بهتون اعلام میکنم که این دختر سالم، پرده بکارتش سالمه. تازه اون موقع بود که پدر دهن باز کرد. میخوام به این نکته توجه کنیم که حتی پدری که گوش تا گوش سر بچهش بریده شده بود به خاطر چیزی به اسم ناموس و آبرو، معذرت میخوام، لای پای دخترش بود، دهنش رو بسته بود، حاضر نبود اعتراض کنه. وقتی که دکتر اعلام کرد نه سالم بوده، اون موقع تازه پدر دست به سر صدا زدن زد و داد و بیداد را انداخت و مادر تازه جیغ زد و دردش رو سرازیر کرد. سال بعدی words hurts. آره، خشونت کلامی به واقع وحشتناک دردناکه. خشونت فقط کلامی نیست. حتی نگاه برادری که به خواهرش به خاطر لباس پوشیدنش، شیوه بیرون رفتنش، زود آمدن دیر رفتنش، بقال سر کوچه، نمیدونم مامور نیروی انتظامی، اینا همه زن رو به شدت مچاله میکنه. ما در خانواده ها داریم این فقط مختص ایران یا یک کشور خاص نیست، در تمام دنیا اتفاق میفته. مردان خانواده حتی پدران به دختر بچه‌هاشو تجاوز میکنن و با تهدید و ارعاب اونا رو وادار به سکوت میکنن. تصور کن دختری که دیگه حتی نمیتونه به پشتوانه پدرش نگاه کنه، با چه ترس دلخوری باید به زندگیش ادامه بده. اینجاست که در واقع نشون دهنده اینه که اسلاید داره میگه که لباس پوشیدن زن و انتخاب لباس زن نشانه این نیست که بیا به من تجاوز کن. این انتخاب منه، حق منه، اونطوری که دوست دارم بپوشم. لباس من تو رو دعوت نمیکنه که بیای به من تعدی و تجاوز کن.
در تصویر می‌بینیم نامزدی مرد 55 ساله با روشن دختره که 8 ساله، جنایاتی که روزمره در خاورمیانه اتفاق میفته. دولتی اعمال تبعیض علیه زنان در قانون و رویه، عدم تساوی حقوقی میان زن و مرد، عدم حق حضانت و طلاق، صیغه چند همسری، خشونت جنسی پلیس، تجاوز به دختران زندانی قبل از اعدام برای پیشگیری از ورود دختران جوان به بهشت، تحمیل فقر به زنان بیوه و یا مطلقه، واگذاری مسئولیت فرزندان به زنان در زمان جنگ و حوادث طبیعی بدون پشتوانه دولتی، تجارت سکس، قاچاق زنان برای بهره‌برداری جنسی، سنگسار، حجاب اجباری، پورنوگرافی و تصویر کشیدن زنان به عنوان هرزگان پست و فرومایه، تجارت سکسیستی برای تحکیم رابطه فرودست و کالایی زن، تحمیل فحشا و تنفروشی به زنان، عدم حمایت از مادران شاغل یا تک والدینی، عدم پیگیری و سهل‌انگاری در برخورد با خشونت‌های خانگی و اجتماعی علیه زنان، اسید پاشی حکومتی، تقدم خانه‌داری و نقش مادری به اشتغال زنان در خارج از خانه، قانونی بودن تجاوز به دختران خردسال تحت عنوان ازدواج، تحمیل رابطه جنسی به زن بدون رضایت و یا آمادگی زن تحت نام تمکین شرعی و یا همان تجاوز شرعی، عدم حقوق برابر در برابر کار برابر، عدم امکان برای دستیابی به فرصت‌های شغلی، ممنوع بودن حضور زنان در استادیوم‌ها و ورزشگاه‌ها، عدم امکان ادامه تحصیل در رشته‌های مورد علاقه زنان، عدم احراز پست‌های دولتی کلیدی و مدیریتی برای زنان، عدم حق داشتن شغل قضاوت، نصف مرد بودن در مقام شهادت، کمتر بودن ارزش جان زن از بیضه چپ مرد، عدم برابری حق زن و مرد در دریافت ارث، نداشتن حق مسافرت، تحصیل، اشتغال، ازدواج بدون اجازه افراد ذکور خانواده، نداشتن مدرک هویتی، نداشتن حق رأی در میادگاه مسیحیان جهان قاطیکان و در قبله مسلمانان جهان عربستان سعودی، تنها 2 مکانی که در دنیا در قرن 21 زنان هنوز حق رأی ندارند. نداشتن حق رانندگی، ممنوعیت خوانندگی، نوازندگی و رقص زنان، نقض حقوق مدافعان و فعالان عرصه حمایت از حقوق زنان و کودکان، توهین و تحقیر تعذیب مادرانی که عزیزانشان را اعدام کردند، عدم اجازه برگزاری مراسم یادبود عزیزانشان، عدم امکان دیدن جنازه عزیزانشان بعد از اعدام، عدم دسترسی و محل دفن عزیزانشان بعد از اعدام، تجاوز جنسی در عرصه‌های مختلف جامعه از خانه و محل کار و مدرسه تا دانشگاه زندان، حمله به زنان تحت نام امر به معروف و نهی از منکر، تجاوز به زنان در زمان جنگ، ربودن زنان و فروش آنان به عنوان بردگان جنسی توسط داعش در قرن 21 در برابر چشم جهانیان، خشونت عریان علیه تنفروشان، بریدن دوش و بینی زنان توسط مردان خانواده و عدم پیگیری قانونی، حجاب اجباری که دیگه همه ما با تمام وجودمون لمسش کردیم. اینجا احتمال این تصویر هم میشناسیم. این اتفاق در ترکیه افتاد، حمله پلیس به زنای معترض در خیابان، گیر دادن نیروی انتظامی به زنی که در حال رانندگی، احتمالاً فقط بر اساس به خاطر حجابش، حمله پلیس زن به زنان معترض در خیابان. این صحنه که باید جهان را تکون میداد، زنی که در خیابان در میدان التحریر مصر مورد خشونت واقع شد، کتک خورد، ضربش سر شد و در نهایت انجام باخت. زنان معترض در خیابان که تحت حمله پلیس واقع شدند. این عایشه دختر افغانه که شبانه شوهرش و برادرای همسرش از خونه دورش میکنن، گوش و بینیشون میبرن و در بیابان راهاش میکنن و ایالات متحده مدافع حقوق زنان آوردش آمریکا، تصویرش رو گذاشته بود روی
مجله تایم اگه اشتباه نکنم و از کودکان عذرخواهی کرده بود. هیچ کس از کودکای عایشه عذرخواهی نکرد که مادرشون به این روز افتاد. هیچ کس از کودکان افغان که پاهاشون روی دست و پاشون روی مینهای کار گذاشته شده آمریکایی ها بریده شد عذرخواهی نکرد. تجاوز به کودکان تحت نام ازدواج، چند همسری، قتل ناموسی، این دعاست. دختر کردی که در کردستان در خیابان جلوی پلیس با حضور پلیس و جلوی چشم جهانیان سنگسار شد فقط به خاطر اینکه با پسری از طایفه دیگر دوست شده بود. سنگسار که دیگه هممون شاهد شد. و اما اسیر باشی حربی جدید جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی ادعا میکنه که این اسیدپاشی ها دست حکومتی نیست و دولت درش هیچ دخالتی نداره، ولی همه ما میدونیم بر اساس تجربه 35 سالمون جمهوری اسلامی هر وقتی جای پایی داشته در تجاوز، تعدی، قتل، خشونت همیشه معرفی نشده عواملمون، ولی به محض اینکه فردی باشه و به قول خودش خصومت شخصی باشه سریع مجرم رو به قول خودشون مجرم رو پیدا میکنن، قطر چیکونه دستش میدن میگن بیا کورش کن و یا تمام دار دست قربانی میدن که بیا اعدام کن. قربانیان اسید باشید. ببخشید از اینکه تصاویر به شدت دلخراشه ولی واقعیت دردناک دنیای امروزه. این تصاویر می‌بینیم که زنان فقط قربانیان نیستن، بچه‌هاشون قربانیان، یا با اسید سوختن و یا ما در کنار مادری قربانی زندگی میکنن، در کنار مادری که دنیاش تاریک شده. من سال 1300 اگه اشتباه نکنم 77 تو بیمارستانی که کار میکردم بخش سوان سوختگی بود. فقط در 3 ماهه تابستان ما 400 مورد خودکشی داشتیم که بالای 90% از این 4 مورد زنان بودن و بالای 90% این خودکشی ها سوختگی بود. خودسوزی. زنان به مرحله‌ای میرسن که اقدام به خودسوزی میکنن. من شاهد مردن زنانی بودم که به خاطر اینکه واقعا میخواستن بمیرن، به خاطر فشارهایی که جامعه و خانواده و مخصوصا مردان خانواده روشون گذاشته بود، نه تنها بنزین میخوردن بلکه روی خودشون میریختن تا وقتی آتیش میزنن منفجر بشن. جالبه براتون بگم در بخش سوختی که وقتی کار میکردم این زنها بعد از خودسوزی اولی چیزی که میخواستن آینه بود. میگفتن میشه آینه رو بدی دستم. میخواستن تصویر خودشون رو ببینن بعد از اون همه فجایعی که سرشون آمده حاضر بودن بازم ببینن خودشون رو. میخواستن ببینن که دردی که درونشون رو سوزونده چطوری صورتشون رو داغدار کرده. مثلا یکیشون گفت اگه آینه نمیدی حاضری با قاشق من بخوری؟ میتونی با قاشق من غذا بخوری؟ گفتم چرا میخواد با قاشق غذا کنم؟ گفت میخوام ببینم صورتم چقدر چندشاور شده. صحنه قبلی مشینه رو بگم شده یکی دیدم اینجا کاملا تصویر نشون میده مردانی که به شکلی غیره اصلا نمیتونم هیچ واژه‌ای پیدا کنم که بتونم خشونت و متنفر و انزجار این مرد رو نسبت به زنان بیان کنم. تصویر بعدی بود. مهم نیست اسمش چیه، مهم نیست کجاست. این دختر پدرش کشتش، تیکه تیکش کرد و جنازه تیکه تیکه شدهش رو تو چاه خونشون رها کرده بود. جا بهتونیم عدی و تنبیه فیزیکی که دیگه شما خودم نداره. جالب اینجا من خاطراتم از ایران گفتم ولی اینجا براتون بگم من پارسال بیماری داشتم، زنی 32 ساله که شوهرش با تبر یا تبرزین بهش گفتن تبرزین فکر کنم داغون کرده بود جمجمه شد. من برای اولین بار جمجمه یک انسان رو دیدم که شکسته بود و مغزش بیرون ریخته بود.
در دادگاه شوهرش اعلام کرد فقط به خاطر اینکه بهش مشکوک بودم که با مرد دیگری رابطه داره این بلا رو سرش آوردم. این زن خوشبختانه زنده است. من یک ماه پیش دیدمش، ولی متاسفانه بیناییش رو از دست داده و به سختی راه میره. خشونت فقط در مرزهای ایران و افغانستان و خاورمیانه نیست. خشونت اینجا هست و متاسفانه هیچ کاری براش نمی‌کنه. ازدواج اجباری، دخترانی که وادار به ازدواج میشن، دخترانی که حتی از اینجا خانواده‌ها برشون میگردن به کشورهاشون که با مسلمان‌ها و یا هم مذهب‌ها و هم قبیله‌های خودشون ازدواج کنن. ترانه موسوی که همگی میشناسن، دختری که روبوده شد با آتیش کشیده شد، بهش تجاوز شد و با آتیش کشیده شد. نمونه‌هاش زیادن. ما زهرا کاظمیان داشتیم، بهش تجاوز شد و بعد هم کشته شد. و عملا جمهوری اسلامی هیچ گونه جوابی دنیا نداد علیرغم اعتراضایی که بهشون. چشمایی که تا ابد منتظرن ندام به خاطر اعتراضی که در خیابان داشت. ریحانه به خاطر مقاومتش در برابر متجاوز. و جناب پور محمدی اعلام کرده که ما اصلا نیازی به دفاع از حقوق زنانمون نداریم چون همه چیز تو کشور ما سر جاش. بدون مقاومت و مبارزه زنان دنیا به چه مجلاری تبدیل میشه. زنان ما خوب دریافتند که کل سیستم سیاسی اقتصادی مرد سالارانه سرمایه‌داری، سیستمی که با نیمی از بدنه جامعه همچون حیوان برخورد می‌کند را باید با تمام مظاهر ستم و ستمگریش که جهت و هدفی جز به نیستی کشاندن انسان و کرامت انسانی ندارد را به زیر کشد و از بین ببرد. زنان می‌دانند تا زمانی که خشم ما از ستمگران در کاخهای سلطنتی به خشم ما در خیابان و خانه‌های ما تبدیل نشده است، انقلاب ما هنوز ادامه دارد. آغاز اخبار روزانه قرن 21 را توجه کنید. سالانه حدود 8 تا 10 هزار دختر تایلندی برای روسپیگری به ژاپن فرستاده می‌شوند. در هندوستان سالانه بیش از 12,000 فقر مرگ به خاطر نداشتن جهیزیه روی می‌دهد. این یعنی به قتل رسیدن 28 زن در روز. 20,000 زن در جنگ بالکان در بوسنی از سوی سربازان مورد تجاوز قرار گرفتند. احتمال مرگ یک دختر 15 ساله به خاطر مشکلات ناشی از بارداری در آفریقا از هر 26 تن یک نفر است. در آمریکا هر 18 ثانیه یک زن از سوی همسرش مطرود می‌شود. پلیس فرانسه در 60% شکایات شبانه با کمک و استمداد زنانی روبروست که با خشونت شوهرانشان مواجه شدند. برآورد آمار بانک جهانی 500,000 زن عمدتاً از اروپای شرقی به جبر وارد بازار تجارت جنسی شدند. زنان معترض مصری در ملأ عام در برابر چشم همگان مورد تجاوز جنسی قرار گرفتند. داعش در خاورمیانه بازار فروش زنان را به عنوان برگه‌های جنسی برپا کرده است. در ایران روزانه تحت عنوان امر بالمعروف و نهی از منکر زنان مورد توهین، تحقیر، تعدی قرار گرفته و توسط پلیس و دستگیر و زندانی می‌شوند. ندا و سلطان در خیابان مورد اصابت گلوله قرار می‌گیرد. ترانه موسوی در خیابان روبوده شده مورد تجاوز قرار می‌گیرد و بعد جسدش سوزانده می‌شود. عاطف رجبی 16 ساله بر اساس علم قاضی بردار می‌شود. ریحانه جباری به خاطر دفاع از هویت انسانیش بردار می‌گیرد. در آستانه قرن 21 هستیم و انسان در این قرن همچنان در حال مبارزه برای دستیابی به حقوق اولیه و جهان شمولش میباشد. حق زنان جدایی از حقوق انسان نیست، اما زنان فقط به خاطر زن بودنشان محکوم به بی‌عدالتی و نابرابری و شکنجه‌های خاص دولتی، قومی، سنتی و غیره نظام مرد سالارانه و سرمایه‌داری شده‌اند. با خود همین جرم زن بودن راه رسیدن به آزادی، برابری و عدالت اجتماعی برای جنبش برابری طلبان بخصوص زنان به سربراهی پردرد و شکنجه تبدیل کرده است. زنان در همه جای دنیا بندهای مختلف تحت ستم و تعرض قرار گرفته‌اند. زنان کشورهای جهان سوم نه تنها از
از بیشتری حقوق اولیه خود محروم می‌باشند، بلکه به عنوان شهروند درجه دو یا بهتر بگم به عنوان سایه در جامعه زنده هستند. زنان جهان سومی هنوز هم با جهان سومی هنوز هم در حال چالش کشیدن و مبارزه هستند. زنان در صف اول مبارزات آزادی‌خواهانه و برابری طلبانه هستند. علیرغم تجاوز و تعدی فراوان به تن و روان زنان همواره در خیابان مانده‌اند. زنان دوش و دوش مردان آزاده به مذهب، دین، نظام ورسالاری و دین محور، به نمایندگان خدا بر روی زمین که همواره حق و حقوق زنان را پایمال کردند و زنان را تحت ستم جنسی قرار دادند، اعلام جنگ دادند، در قربانی مسلح شدند، آمدند تا یک پارچه و یک صدا در خیابان بمانند و حق خود را بستانند. قرن 21 قرن زنان است. قرنی است که زنان با تلاش و پایداری و استقامتشان می‌روند که دنیا را بر قاعده‌اش بگذارند و هر آنچه نماد ضد بشری و ضد زن را از میانه بردارند. زنان قرن 21 آماده زایش دنیایی بهتر و شایسته انسان و کرامت و منزلیت انسانی هستند. ملاحظاً شاعر عرب می‌گوید اگر جایی زنی در خیابان فریاد زد که من عاشقم و کسی به او تعدی نکرد و به سنگسارش نکشید، می‌توان گفت آنجا دموکراسی وجود دارد. و من میگویم اگر زنی در خیابان فریاد زد که من برابری طلبم و زنان و مردان دیگر با او همراه شدن، میتوان گفت که آن جامعه در مسیر انسانیش گام برمی‌دارد. اشکال و فرم‌های خشونت علیه زن چه در سطح خانواده، جامعه و دولت همچون زنجیری در ستمکشی و تبعیض علیه زنان عمل می‌کنند. این زنجیر را باید از هم گسست. نه به خشونت علیه زنان، زنده باد جنبش برابری طلبی و آزادی‌خواهی نهاد مادر علیه. خسته نباشید خانم ستاره صبور. متشکرم از صحبت‌های قشنگتون و زحمتی که کشیدین. رفقا با توجه به فضای سنگینی که الان ایجاد شد بعد از سخنرانی که خانم ستاره صبور داشتن، قرار بود ما بعد از 2 سخنران بعد بریکی اعلام بکنیم، ولی اجازه بدید در یک بریک داشته باشیم مقدار روحیه ها عوض بشه، بعد در خدمت گذاریم. با تشکر از همه شما. ضمن خوشامدگویی به همه شما عزیزان، کلیپی که نمایش گذاشته شد و شما ملاحظه کردید کلیپی بود که ایران و افغانستان در 250 کشور جهان بیش از 1 بیلیون زن در اعتراض به خشونت علیه زنان به خیابان آمدند. امروز در این برنامه روز جهانی علیه خشونت به زنان 3 سخنران داریم. خانم ستاره صبور، آقای یلی محمودی و آقای امیر زاهدی هستند که بعد از سخنرانان برنامه بریک داریم. بعد از اتمام سخنرانی این عزیزان
برنامه بریک داریم و سپس تریبون آزاد که آقای فتحی هستن که مجری برنامه هستن و این برنامه رو اجرا میکنن و در ساعت 8 هم که پایان برنامه است. روز جهانی مبارزه علیه خشونت به زنان. 25 نوامبر روز جهانی محو خشونت علیه زنان می باشد. 3 خواهر مبارز، پروانه های فراموش نشدنی، میرابل ها در 25 نوامبر 1960 به دستور ژنرال تراخیو دیکتاتور دومینیکن به قتل رسیدند. چند ماه بعد حکومت دیکتاتور سقوط کرد. 17 دسامبر 1999 مجمع عمومی سازمان ملل متحد روز 25 نوامبر یعنی روز قتل خواهران میرابل را به عنوان روز بین‌المللی محو خشونت علیه زنان برگزید. در جهان امروز اگر تراخیو دیگر زنده نیست، اما خشونت علیه زنان در همه کشورها وجود دارد. کشور ما ایران گرفتار حاکمیت دینی، دیکتاتوری و زنستیز است. بیش از 36 سال است که زنان در ایران برای رسیدن به حقوق اولیه انسانی خود با این رژیم اسلامی ضد انسانی در مبارزه بی امان می باشند. رژیم اسلامی برای خاموش نمودن فریاد زنان مبارز با تمام توان خود اقدام نموده و پس از شکست‌های پی در پی برای جبران ناتوانیش و به دستور ائمه جمعه یعنی نمایندگان ولی فقیه با اسیدپاشی به چهره زنان ماهیت پلید و شیطانی خود را به مردم جهان نمایان نمودند. اعدام ریحانه جباری توسط وزارت بدنام اطلاعات رژیم اسلامی بدون رعایت قوانین اعلام شده و مسبب قوای مقننه و قضاییه رژیم برگه دیگری از جنایات این حکومت ضد انسانی و زنستیز است. روز 25 نوامبر روزی است که همه انسان‌های آزادیخواه را برای مبارزه و ابراز انزجار از مناسبات غیر انسانی به یاری و واکنش می‌طلبد. 25 نوامبر ما در تورنتو فریاد ریحانه قربانیان اسیدپاشی حکومتی و همه زنان قربانی شده در رژیم اسلامی و سراسر جهان خواهیم شد. زنده باد آزادی، زنده باد زندگی، زنده باد عشق و انسانیت. خیلی متشکرم. خانم ستاره صبور خواهش میکنم از حضورتون تشریف بیارید. به دستی که شلاق مرگه، به چشمی که فصل تگرگه، به پرونده زرد پاییز بگونم. به رسمی که سرزندگی نیست، به فصلی که بارندگی نیست، به تاریخ تلخی که توش زندگی نیست بگونم. با سلام و خوش آمد به شما دوستان عزیز. دوستش با این چند روز خیلی سعی کردم که مجموعه کوتاه از تصاویر و به اصطلاح مدارک در مورد تجاوز به حقوق زنان و خشونت علیه زنان جمع‌آوری کنم. مثلا اینجاست که این قضیه خشونت علیه زنان حدی حجمش زیاده، فراملیتیه، فرامرزیه و فراتاریخیه. جمع‌آوریش برای 1 ساعت و 2 ساعت و حتی چند روز کمه. زمان خیلی کم بود. سعی کردم خیلی کوتاه به شکل سلاید شو در خدمتتون باشم. 25 نوامبر روز جهانی نقد خشونت علیه زنان. مهم نیست کجای این کره خاکی به دنیا آمده باشیم، مهم نیست کجای گستره خاکی باشیم.
مهم نیست در چه سن و سالی باشی و یا در چه موقعیتی قرار داشته باشی. کافی است که زن باشی تا دریابی که برخلاف اینکه همه جا و همیشه مرزی وجود دارد، برای خشونت علیه زنان مرزی وجود ندارد. زمانی که بحث بر سر خشونت علیه زن است، مرزها شکسته می شود. بی‌مرزی مطلق است. می توانی ببینید که چگونه خشونت عریان علیه زنان و به چه آسانی مرزهای فرهنگی، طبقاتی، اجتماعی و سیاسی را در می شکند. خشونت علیه زنان بر اساس قدردانی سازمان ملل. مسئله روابط تاریخی نابرابر قدرت در بین زنان و مردان است. خشونت علیه زنان در واقع اصلی ترین مکانیزم اجتماعی است که زنان را در موقعیتی فرودست‌تر از در مقایسه با مردان جامعه قرار می‌دهد. قطعنامه سازمان ملل نابرابری قدرت را در میان زنان و مردان عامل خشونت به زن معرفی می‌کند. سازمان ملل اما هیچگاه به این مسئله نمی‌پردازد که ریشه این قدرت نابرابر در کجاست. واقعیت امر این است که می‌توان ریشه این قدرت نابرابر را در تفکر مرد سالارانه، باور حق حاکمیت و مالکیت مرد بر مناسبات اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی، باورهای زنگریز و زنستیزانه مذهبی و حکومت‌های سرمایه‌داری و قانون زنستیزشان یافت. سازمان ملل در بهترین حالت، آن هم بر اثر فشار گروه‌ها، سازمان‌ها و به طور کلی زنان و انسان‌های برابری‌ها، اقدام به صدور قطعنامه‌ای در محکومیت حکومتی یا گروهی زنستیز داشته باشد. قطعنامه‌هایی که فقط به برگه‌های پرونده حکومت اضافه می‌شود. تجربه تاریخی نشان می‌دهد که این قطعنامه‌ها برای من زن شاید برای چند لحظه شادی آفرین باشد، اما به دلیل عدم ضمانت اجرایی هیچ گونه احساس امنیت و مسئولیت را به بار نخواهد آورد. از کشته شدن جنین من زن پیشگیری نمی‌شود. از محرومیت دخترم از تحصیل جلوگیری نمی‌کند. وقتی که مرد متجاوز به قصد تجاوز به من نزدیک می‌شود، مانعی بر سر راه متجاوز نمی‌شود. مانعی در برابر اسیر پاشی به تن و جانم نمی‌شود. هیچ گونه حرکت موثر در جهت برابری حقوقم انجام نمی‌دهد. سازمان ملل که مجموعی از نمایندگان دول است، قرار نیست که علیه خود برای احقاق حقوق من زن اقدامی عملی داشته باشد. مناسبات سیاسی اقتصادی میان دولت‌ها مهمتر از برقراری حقوق برابر برای من زن است. اصلا خود این دولت بر اساس مناسبات نابرابر و نبود عدالت اجتماعی حاکم بر ملت‌ها هستند که وجود دارند و در کنار هم در جایی به اسم سازمان ملل گرد آمدند. اصلا به پشتوانه همین مناسبات است. همین مناسبات نابرابر اقتصادی، سیاسی، اجتماعی با اتکا به قوانین و باورهای زنگریز و زنستیز مذهبی و بر اساس قوانین تبعیض‌آمیز نظام‌های سرمایه‌داری و مرد سالارانه است که زن از دوران جنینی تا زمان مرگش تحت ستم، بی‌حقوقی عریان و خشونت روزانه است. زن قربانی قدرتی است که ریشه در باورهای مذهبی زنستیز، قوانین سرمایه‌داری پرتبعیض و سنت‌های کهنه و پوسیده مرد سالارانه دارد. اگر بخوایم خشونت علیه زن رو تقسیم بندی کنیم به سه دسته خشونت خانوادگی، اجتماعی و دولتی تقسیم میشه. اگر بخوایم تقسیم بندی داشته باشیم و زن را از زمان جنینی تا زمان مرگ در نظر بگیریم، میتونیم دوره زندگیش رو به 5 دسته تقسیم کنیم: جنینی، کودکی، نوجوانی، زمان جوانی و باروری و زمان یائسگی و دوران سالمندیش. در دوره‌های مختلف زن تحت فشارها و خشونت‌های عدیده قرار می‌گیره. از جمله این خشونت‌ها می‌توان سقط جنین دختر، تبعیض در خانواده علیه فرزندان دختر،
در زمینه تغذیه، پوشاک، تحصیل و مسئولیت دادن. من خودم بارها در جایی که من بزرگ شدم لااقل شاهد بودم که بچه‌های هم کلاس من تا کلاس سوم راهنمایی بیشتر ادامه نمیدادن، چون خانواده‌ها اگه شرایط اقتصادیشون نامناسب بود ترجیحاً امکاناتشون رو در اختیار پسرهاشون قرار میدادن و دخترها رو خونه نشین میکردن. حتی از نظر تغذیه دخترها رو عموماً نمیدونم شما تجربه کردین یا نه، ولی واقعیت اینه که تغذیه بهتر مال پسرهای خانواده بود، امکانات بهتر مال پسرهای خانواده بود، چون فکر میکردم خب بالاخره چراغ خونه‌شون رو روشن نگه می‌داره. محرومیت دختران از تحصیل، خشونت کلامی، ضرب و شتم، توهین و تحقیر، حجاب کودکان، تجاوز مردان، مچاله کردن پای زنان، مسئله کردن دختران و نقص جنسی دختر بچه‌ها در دوران کودکی، اتوکشی یا پرسپستان. در این زمینه ما تصاویر مختلف داریم. این تصویر کودک نوزادی که تازه متولد شده و رها شده. حالا این مادر در چه شرایطی نوزادش رو در کنار خیابون رها کرده، من واقعا نمیدونم. شرایط اقتصادی بوده، نوزادی را خواسته بوده، حاصل یک تجاوز بوده. به هر حال مادری که این نوزاد رو رها کرده بدون شک تا آخر عمر این حس رو با خودش داره که یک قتل انجام داده. اینجا خشونت کلامی علیه کودکان تبعات بسیار سنگینی داره. این کودکان وقتی بزرگ میشن عموماً بچه‌های ترسو و بی‌اعتمادی میشن، نمیتونن به هر کسی اعتماد کنن و همیشه سالی این ترس روی زندگیشون هست. محرومیت از تحصیل، همونطور که توضیح دادم متاسفانه در خانواده‌ها این اتفاق میفته و در بسیاری از کشورها هیچ وقت دولت‌ها هیچ قوانینی رو وضع نمی‌کنند که حق ندارن کودکان خردسال و دخترها رو از مدرسه بیرون ببرن. اما متاسفانه این اتفاق میفته و هیچ پشتوانه اجتماعی و دولتی برای حمایت از تحصیل دخترها وجود نداره. اینجا دقیقاً مصداق بارز تبعیض بین پسرها و دخترها است. اگه توجه کنیم تصاویری که اینجا دیده میشه، دختر بچه‌ها همه چادر می‌زنن، همه کاملا پوشیدن و مشخصه که اینجا بجز سایه‌ای در این صحنه و در این تصویر چیز دیگری رو نمیتونیم شاهد باشیم و ببینیم. اتوکشی یا پرسپستان این یکی از دردهای باور نکردنی. این اتفاق در کشور کامرون و آفریقای مرکزی این صحنه‌ها در همین اتفاق میفته و به این شکلی که اونجا مادرایی که خودشون قربانی این اعمال هستند بر این باورند، چون دخترانی که در حال رشد هستند به محض اینکه پستان آنها در حال دیولپ کردن و رشد هست، این در واقع این پیام رو به مردم جامعه میده که این دخترها آماده ارتباط جنسی هستند. مادران از ترس اینکه دختراشون مورد تجاوز واقع نشه دست به این اقدام میزنن که سنگ رو داغ میکنن روی سینی بچه‌هاشون. دختر بچه‌ها میبندن و رو باندپیچی میکنن. این بچه‌ها وقتی بزرگ میشن در اسلاید بعدی میتونیم ببینیم که سینه‌های کاملا دفرمه دارن. این زن‌ها در زمان شیردهی به بچه‌هاشون عموماً مشکل دارن. بسیار دردناکه و بچه‌هایی که قربانی اینن الان یک جنبش راه انداختن علیه اتوکشی و پرسپستان در آفریقا. اینم که دیگه فکر کنم خیلی از ماها این تصاویر دردناک رو دیدیم. در واقع اینجا مسئله کردن و نقص جنسی دختر بچه هاست. پیامی که پشت اینه که زنها حق ندارن از روابط جنسیشون لذت ببرن و در واقع این دختر بچه ها در واقع قربانی این میشن که همیشه بکارتشون رو حفظ کنن تا دوران ازدواج. اینها در اولین سکسشون درد وحشتناکی رو تجربه میکنن و هیچگاه از سکس لذت نمیبرن. صحنه‌های به شدت دلخراش. اینجا جشن تکلیف اسلامی که در جمهوری اسلامی برپا میشه، بچه‌ها به محضی به سن 9 سالگی میرسن، جمهوری اسلامی جشنی براشون ترتیب میده که آها شما بزرگ شدین و الان آماده‌این پذیرش مسئولیت زنان بزرگسال رو داریم.
در واقع اینها پیامیه که آره دختران در این سن سال آماده ازدواج هستند. همین دختر 9 ساله‌ای که آماده ازدواج به قولشون اونا و باور ما بر اینه که این تجاوز جنسی به کودکانه به اسم ازدواج، همین کودک در سن 50 سالگی حق حضانت بچه‌هاش رو نداره، حق مسافرت نداره، حق تحصیل نداره، حق طلاق نداره و تمام حق و حقوقی که یک انسان میتونه داشته باشه همین کودکی که آماده است برای ازدواج پس پذیرش مسئولیت مادرانه و زن بودن حتی در سن 50 سالگیش نداره. متاسفانه این هم سوگندنامه جشن تکلیفه که به خورد بچه‌ها داده میشه. مرگ زنان از دیگر شیوه‌های خشونت علیه زنان میشه مرگ زنان بر سر عدم تهیه جهیزی عروس سوزانی بعد از مرگ همسر، گردن حلقه‌ای‌ها، لب بشقابی‌ها، قتل‌های ناموسی، حاملگی اجباری، تن فروشی اجباری، قتل زنان باردار، عدم دسترسی برابر به مواد غذایی و درمان برای اعضای مؤنث خانواده، توهین و تحقیر روانی، ارتباط جنسی اجباری و تعدی، تلویح فیزیکی زنان توسط مردان خانواده، خشونت به زنان در دوران بارداری، سقط جنین اجباری به خاطر جنسیت جنین، اسید پاشی، تهدید و باجخواهی در روابط عاطفی، اعمال فشار بر زنان تا سرحد خودکشی و خودسوزی زنان، کار خانگی مستمر نامرئی بی‌پایان زنان، ممانعت از زندگی مستقل دختران، ممانعت از ادامه تحصیل و اشتغالشان، نداشتن حق انتخاب در ازدواج و ازدواج اجباری و فامیلی، فشارهای روانی برای حفظ اجباری پردی بکارت قبل از ازدواج، خشونت‌های خیابانی، فشارهای خانوادگی و اجتماعی به زنان بیوه یا طلاق گرفته، کشتن زنان و دختران جوان با استفاده از آتش، چاقو و تبر، خفه کردن و استفاده از گلوله به نام افتخار خانواده، آزادی ازدواج با فرزند خوانده. اینا شیوه‌های مختلف خشونت علیه زنانه که به شکل اجتماعی عموماً به زنان اعلام میشه. اینجا عروس‌کشی که متاسفانه در هندوستان به شدت رایجه، زنایی که قادر نباشن جهیزی که داماد طلب میکنن رو فراهم کنن به راحتی با آتش کشیده میشن. بیدان که گردن حلقه‌ای‌ها اومن در اگه اشتباه نکنم در تایلنده، در تایوان و به شکل توریستی یه چیزی سبک قدیمیه ولی همچنان ادامه داره و الان بیشتر یکی از اترکشن‌های توریست هاست. مشابه کردن پا یکی از شیوه‌های وحشتناکی که در چین انجام می‌شد. پای دختر بچه‌ها زیرش قالب‌های چوبی می‌ذاشتن و این پا به خاطر کوچیک بمونه و عملاً راه رفتن و دویدن دختر بچه‌ها رو کنترل می‌کرده و آزادی عمل رو از بچه‌ها می‌گرفته، دختر بچه‌ها رو می‌گرفته. می‌تونیم در اسلاید بعدی اکس‌ری عکس پاهایی که به این شکل مچاله میشه فقط برای اینکه حرکت زنان، دویدن و آزادی عمل زنان رو بگیرن. حفاظت اجباری پردی بکارت قبل از ازدواج. من به خاطر شغلی که دارم متاسفانه در تماس مستقیم با زنانی هستم که خشونت وحشتناک بهشون اعمال میشه. یادم یه بار وقتی که ایران یه شب سر کار بودم، غروب اون شب دردناک یک عروس 17 ساله برای ما آوردم که گوش تا گوش سرش بریده شده بود. خب پدر و مادر عروس اونجا بودن و آقای داماد قدم میزد تو راهرو و افتخارش این بود که عروس بکارت نداشته، پس من این حق رو داشتم که سرش رو ببرم. پدر و مادر عروس رو میدیدم که به خودش میپیچید ولی حتی صداش بلند نمیشد. دردناک بود. وقتی که جراح از اتاق عمل اومد بیرون گفت نمیتونم براش کاری کنم ولی بهتون اعلام میکنم که این دختر سالم، پرده بکارتش سالمه. تازه اون موقع بود که پدر دهن باز کرد. میخوام به این نکته توجه کنیم که حتی پدری که گوش تا گوش سر بچهش بریده شده بود به خاطر چیزی به اسم ناموس و آبرو، معذرت میخوام، لای پای دخترش بود، دهنش رو بسته بود، حاضر نبود اعتراض کنه.
وقتی که دکتر اعلام کرد نه سالم بوده، اون موقع تازه پدر دست به سر صدا زدن زد و داد و بیداد را انداخت و مادر تازه جیغ زد و دردش رو سرازیر کرد. words hurts. آره، خشونت کلامی به واقع وحشتناک دردناکه. خشونت فقط کلامی نیست. حتی نگاه برادری که به خواهرش به خاطر لباس پوشیدنش، بیرون رفتنش، زود آمدن دیر رفتنش، بقال سر کوچه، نمیدونم مأمور نیروی انتظامی، اینا همه زن رو به شدت مچاله میکنه. ما در خانواده ها داریم این فقط مختص ایران یا یک کشور خاص نیست، در تمام دنیا اتفاق میفته. مردان خانواده حتی پدران به دختر بچه‌هاشون تجاوز میکنن و با تهدید و ارعاب اونا رو وادار به سکوت میکنن. تصور کن دختری که دیگه حتی نمیتونه به پشتوانه پدرش نگاه کنه، با چه ترس دلخوری باید به زندگیش ادامه بده. اینجاست که در واقع نشون دهنده اینه که اسلاید داره میگه که لباس پوشیدن زن و انتخاب لباس زن نشانه این نیست که بیا به من تجاوز کن. این انتخاب منه، حق منه، اونطوری که دوست دارم بپوشم. لباس من تو رو دعوت نمیکنه که بیای به من تعدی و تجاوز کنه. در تصویر میبینیم نامزدی مرد 55 ساله با روشن دختره که 8 ساله، جنایتی که روزمره در خاورمیانه اتفاق میفته. دولتی اعمال تبعیض علیه زنان در قانون و رعیه، عدم تساوی حقوقی میان زن و مرد، عدم حق حضانت و طلاق، صیغه چند همسری، خشونت جنسی پلیس، تجاوز به دختران زندانی قبل از اعدام برای پیشگیری از ورود دختران جوان به بهشت، تحمیل فقر به زنان بیوه و یا مطلقه، واگذاری مسئولیت فرزندان به زنان در زمان جنگ و حوادث طبیعی بدون پشتوانه دولتی، تجارت سکس، قاچاق زنان برای بهره‌برداری جنسی، سنگسار، حجاب اجباری، پورنوگرافی و تصویر کشیدن زنان به عنوان هرزگان پست و فرومایه، تجارت سکسیستی برای تحکیم رابطه فرودست و کالایی زن، تحمیل فحشا و تنفروشی به زنان، عدم حمایت از مادران شاغل یا تک والدینی، عدم پیگیری و سهل‌انگاری در برخورد با خشونت‌های خانگی و اجتماعی علیه زنان، اسیدپاشی حکومتی، تقدم خانه‌داری و نقش مادری به اشتغال زنان در خارج از خانه، قانونی بودن تجاوز به دختران خردسال تحت عنوان ازدواج، تحمیل رابطه جنسی به زن بدون رضایت و یا آمادگی زن تحت نام تمکین شرعی و یا همان تجاوز شرعی، عدم حقوق برابر در برابر کار برابر، عدم امکان برای دستیابی به فرصت‌های شغلی، ممنوع بودن حضور زنان در استادیوم‌ها و ورزشگاه‌ها، عدم امکان ادامه تحصیل در رشته‌های مورد علاقه زنان، عدم احراز پست‌های دولتی کلیدی و مدیریتی برای زنان، عدم حق داشتن شغل قضاوت، نصف مرد بودن در مقام شهادت، کمتر بودن ارزش جان زن از بیضه چپ مرد، عدم برابری حق زن و مرد در دریافت ارث، نداشتن حق مسافرت، تحصیل، اشتغال، ازدواج بدون اجازه افراد ذکور خانواده، نداشتن مدرک هویتی، نداشتن حق رأی در میادگاه مسیحیان جهان قاطیکان و در قبله مسلمانان جهان عربستان سعودی، تنها 2 مکانی که در دنیا در قرن 21 زمان هنوز حق رأی ندارند. نداشتن حق رانندگی، ممنوعیت خوانندگی، نوازندگی و رقص زنان، نقض حقوق مدافعان و فعالان عرصه حمایت از حقوق زنان و کودکان، توهین و تحقیر تعدیب مادرانی که عزیزانشان را اعدام کردند، عدم اجازه برگزاری مراسم یادبود عزیزانشان، عدم امکان دیدن جنازه عزیزانشان بعد از اعدام، عدم دسترسی و محل دفن عزیزانشان بعد از اعدام، تجاوز جنسی در عرصه‌های مختلف جامعه از خانه و محل کار و مدرسه تا دانشگاه و زندان، حمله به زنان تحت نام امر به معروف و نهی از منکر،
تجاوز به زنان در زمان جنگ، ربودن زنان و فروش آنان به عنوان بردگان جنسی توسط داعش در قرن 21 در برابر چشم جهانیان، خشونت عریان علیه تن فروشان، بریدن گوش و بینی زنان توسط مردان خانواده و عدم پیگیری قانونی، حجاب اجباری که دیگه همه ما با تمام وجودمون لمسش کردیم. اینجا احتمال این تصویر هم میشناسیم. این اتفاق در ترکیه افتاد، حمله پلیس به زنای معترض در خیابان. گیر دادن نیروی انتظامی به زنی که در حال رانندگی، احتمالاً فقط بر اساس به خاطر حجابش. حمله پلیس زن به زنان معترض در خیابان. این صحنه که باید جهان را تکون میداد، زنی که در خیابان در میدان التحریر مصر مورد خشونت واقع شد، کتک خورد، ضربش سر شد و در نهایت اینجا باخت. زنان معترض در خیابان که تحت حمله پلیس واقع شدن. این عایشه دختر افغانه که شبانه شوهرش و برادرای همسرش از خونه دورش میکنن، گوش و بینیشو میبرن و در بیابان راهاش میکنن و ایالات متحده مدافع حقوق زنان آوردش آمریکا، تصویرش گذاشته بود روی مجله تایم اگه اشتباه نکنم و از کودکان عذرخواهی کرده بود. هیچ کس از کودکای عایشه عذرخواهی نکرد که مادرش رو یک روز افتاد. هیچ کس از کودکان افغان که پاهاشون روی دست و پاشون روی مینهای کار گذاشته شده آمریکایی ها بریده شد عذرخواهی نکرد. تجاوز به کودکان تحت نام ازدواج، چند همسری، قتل ناموسی. این دعاست. دختر کردی که در کردستان در خیابان جلوی پلیس با حضور پلیس و جلوی چشم جهانیان سنگسار شد، فقط به خاطر اینکه با پسری از طایفه دیگر دوست شده بود. سنگسار که دیگه همه مشاهده شد. و اما اسیر کشی، حربی جدید جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی ادعا میکنه که این اسیدپاشی ها دست حکومتی نیست و دولت درش هیچ دخالتی نداره، ولی همه ما میدونیم بر اساس تجربه 35 سالمون جمهوری اسلامی هر وقتی جای پایی داشته در تجاوز، تعدی، قتل، خشونت همیشه معرفی نشده عواملمون، ولی به بحث اینکه فردی باشه و به قول خودش خصومت شخصی باشه، سریع مجرم رو به قول خودشون مجرم رو پیدا میکنن، قطر چیکونه دستش میدن، میگن بیا کورش کن و یا تناب دار دست قربانی میدن که بیا اعدام کن. قربانیان اسیدپاشی ببخشید از اینکه تصاویر به شدت دلخراشه، ولی واقعیت دردناک دنیای امروزه. این تصاویر می‌بینیم که زنان فقط قربانیان نیستن، بچه‌هاشون قربانیان، یا با اسید سوختن و یا ما در کنار مادری قربانی زندگی میکنن، در کنار مادری که دنیاش تاریک شده. من سال 1300 اگه اشتباه نکنم 77 تو بیمارستانی که کار میکردم بخش سوانح سوختگی بود. فقط در 3 ماهه تابستان ما 400 مورد خودکشی داشتیم که بالای 90% از این 4 مورد زنان بودن و بالای 90% این خودکشی ها سوختگی بود، خودسوزی. زنان به مرحله‌ای میرسن که اقدام به خودسوزی میکنن. من شاهد مردن زنانی بودم که به خاطر اینکه واقعا میخواستن بمیرن، به خاطر فشارهایی که جامعه و خانواده و مخصوصا مردان خانواده روشون گذاشته بود، نه تنها بنزین میخوردن بلکه روی خودشون میریختن تا وقتی آتیش میزنن منفجر بشن. جالبه براتون بگم در بخش سوختی که وقتی کار میکردم این زنها بعد از خودسوزی اولین چیزی که میخواستن آینه بود. میگفتن میشه آینه رو بدید دستم. میخواستن تصویر خودشون رو ببینن بعد از اون همه فجایعی که سرشون آمده.
حاضر بودن بازم ببینن خودشون رو. میخواستن ببینن که دردی که درونشون رو سوزونده چطوری صورتشون رو داغدار کرده. مثلا یکیشون گفت اگه آینه نمیدی حاضری با قاشق من بخوری؟ میتونی با قاشق من غذا بخوری؟ گفتم چرا میخواد با قاشق غذا کنم؟ گفت میخوام ببینم صورتم چقدر چندشاور شده. صحنه قبلی میشینه نمیدونشونه یکی دیگه هم بود. اینجا کاملا تصویر نشونه مردانی که به شکلی غیر اصلا نمیتونم هیچ واژه‌ای پیدا کنم که بتونم خشونت و متنفر و انزجار این مرد رو نسبت به زنان بیان کنم. تصویر بعدی بود. مهم نیست اسمش چیه، مهم نیست کجاست. این دختر پدرش کشتش، تیکه تیکش کرد و جنازه تیکه تیکه شدهش رو تو چاه خونشون رها کرده بود. جا به اجباری تعدی و تنبیه فیزیکی که دیگه شما خودمون نداره. جالب اینجا من خاطراتم از ایران گفتم ولی اینجا براتون بگم من پارسال بیماری داشتم. زنی 32 ساله که شوهرش با تبر یا تبرزین بهش گفتن تبرزین فکر کنم داغون کرده بود جمجمه شد. من برای اولین بار جمجمه یک انسان رو دیدم که شکسته بود و مغزش بیرون ریخته بود. در دادگاه شوهرش اعلام کرد فقط به خاطر اینکه بهش مشکوک بودم که با مرد دیگری رابطه داره این بلا رو سرش آوردم. این زن خوشبختانه زنده است. من یک ماه پیش دیدمش ولی متاسفانه بیناییش از دست داده و به سختی راه میره. خشونت فقط در مرزهای ایران و افغانستان و خاورمیانه نیست. خشونت اینجا هم هست و متاسفانه هیچ کاری براش نمیکنه. ازدواج اجباری، دخترانی که وادار به ازدواج میشن، دخترانی که حتی از اینجا خانواده‌ها برشون میگردن به کشورهاشون که با مسلمان‌ها و یا هم مذهب‌ها و هم قبیله‌های خودشون ازدواج کنن. ترانه موسوی که همگی میشناسن، دختری که روبوده شد با آتیش کشیده شد، بهش تجاوز شد و با آتیش کشیده شد. نمونه‌هاش زیادن. ما زهرا کاظمی رو داشتیم، بهش تجاوز شد و بعد هم کشته شد. و عملاً جمهوری اسلامی هیچ گونه جوابی دنیا نداد علیرغم اعتراضایی که بهش شد. چشمایی که تا ابد منتظرن ندام به خاطر اعتراضی که در خیابان داشت. ریحانه به خاطر مقاومتش در برابر متجاوز. و جناب پور محمدی اعلام کرده که ما اصلا نیازی به دفاع از حقوق زنانمون نداریم چون همه چیز تو کشور ما سر جاش. بدون مقاومت با مبارزه زنان دنیا به چه مجلابی تبدیل میشه. زنان ما خوب دریافتن که کل سیستم سیاسی اقتصادی مرد سالارانه سرمایه‌داری، سیستمی که با نیمی از بدنه جامعه همچون حیوان برخورد می‌کند را باید با تمام مظاهر ستم و ستمگریش که جهت و هدفی جز به نیستی کشاندن انسان و کرامت انسانی ندارد را به زیر کشد و از بین ببرد. زنان می‌دانند تا زمانی که خشم ما از ستمگران در کاخهای سلطنتی به خشم ما در خیابان و خانه‌های ما تبدیل نشده است، انقلاب ما هنوز ادامه دارد. آغاز اخبار روزانه قرن 21 را توجه کنید. سالانه حدود 8 تا 10 هزار دختر تایلندی برای روسپیگری به ژاپن فرستاده می‌شوند. در هندوستان سالانه بیش از 12,000 فقر مرگ به خاطر نداشتن جهیزیه روی می‌دهد. این یعنی به قتل رسیدن 28 زن در روز. 20,000 زن در جنگ بالکان در بوسنی از سوی سربازان مورد تجاوز قرار گرفتند. احتمال مرگ یک دختر 15 ساله به خاطر مشکلات ناشی از بارداری در آفریقا از هر 26 تن یک نفر است. در آمریکا هر 18 ثانیه یک زن از سوی همسرش مظلوم می‌شود. پلیس فرانسه در 60% شکایات شبانه با کمک به استمداد زنانی روبروست که با خشونت شوهرانشان مواجه شدند. برآورد آمار بانک جهانی 500,000 زن عمدتاً از اروپای شرقی به جبر وارد بازار تجارت جنسی شدند. زنان معترض مصری در ملأ عام در برابر چشم
همگان مورد تجاوز جنسی قرار گرفتند. داعش در خاورمیانه بازار فروش زنان را به عنوان برده‌های جنسی برپا کرده است. در ایران روزانه تحت عنوان امر بالمعروف و نهی از منکر زنان مورد توهین، تحقیر، تعدی قرار گرفته و توسط پلیس و دستگیر و زندانی می‌شوند. ندا و سلطان در خیابان مورد اصابت گلوله قرار می‌گیرد. ترانه موسوی در خیابان ربوده شده مورد تجاوز قرار می‌گیرد و بعد جسدش سوزانده می‌شود. عاطف رجبی 16 ساله بر اساس علم قاضی بردار می‌شود. ریحان جباری به خاطر دفاع از هویت انسانیش بردار می‌شود. در آستانه قرن 21 هستیم و انسان در این قرن همچنان در حال مبارزه برای دستیابی به حقوق اولیه و جهان شمولش می باشد. حق زنان جدایی از حقوق انسان نیست، اما زنان فقط به خاطر زن بودنشان محکوم به بی‌عدالتی و نابرابری و شکنجه‌های خاص دولتی، قومی، سنتی و غیره نظام مرد سالارانه و سرمایه‌داری شده‌اند. با خود همین جرم زن بودن راه رسیدن به آزادی، برابری و عدالت اجتماعی برای جنبش برابری طلبان بخصوص زنان به سرگراهی پردرد و شکنجه تبدیل کرده است. زنان در همه جای دنیا بندهای مختلف تحت ستم و تعرض قرار گرفته‌اند. زنان کشورهای جهان سوم نه تنها از بیشتری حقوق اولیه خود محروم می‌باشند، بلکه به عنوان شهروند درجه دو یا بهتر بگم به عنوان سایه در جامعه زنده هستند. زنان جهان سومی هنوز هم در حال چالش کشیدن و مبارزه هستند. زنان در صف اول مبارزات آزادی‌خواهانه و برابری طلبانه هستند. علیرغم تجاوز و تعدی فراوان به تن و روان زنان همواره در خیابان مانده‌اند. زنان دوش به دوش مردان آزاده به مذهب، دین، نظام مرد سالاری و دین محور، به نمایندگان خدا بر روی زمین که همواره حق و حقوق زنان را پایمال کرده و زنان را تحت ستم جنسی قرار دادند، اعلام جنگ دادند، در کوبانی مسلح شدند، آمدند تا یک پارچه و یک صدا در خیابان بمانند و حق خود را بستانند. قرن 21 قرن زنان است. قرنی است که زنان با تلاش و پایداری و استقامتشان می‌روند که دنیا را بر قاعده‌اش بگذارند و هر آنچه نماد ضد بشری و ضد زن را از میانه بردارند. زنان قرن 21 آماده زایش دنیایی بهتر و شایسته انسان و کرامت و منزلیت انسانی هستند. ملاخصاً شاعر عرب می‌گوید اگر جایی زنی در خیابان فریاد زد که من عاشقم و کسی به او تعدی نکرد و به سنگسارش نکشید، می‌توان گفت آنجا دموکراسی وجود دارد. و من میگویم اگر زنی در خیابان فریاد زد که من برابری طلبم و زنان و مردان دیگر با او همراه شدن، میتوان گفت که آن جامعه در مسیر انسانیش گام برمی‌دارد. اشکال و فرم‌های خشونت علیه زن چه در سطح خانواده، جامعه و دولت همچون زنجیری در ستم کشی و تبعیض علیه زنان عمل می‌کنند. این زنجیر را باید از هم گسست است. نه به خشونت علیه زنان، زندگان جنبش برابری طلبی و آزادی خواهی نهادمان علیه. خسته نباشید خانم ستاره صبور. متشکر از صحبت‌های قشنگتون و زحمتی که کشیدین. رفقا با توجه به قضیه سنگینی که الان ایجاد شد بعد از سخنرانی که خانم ستاره صبور داشتن، قرار بود ما بعد از 2 سخنران بعد بریکی اعلام بکنیم، ولی اجازه بدید الان یک بریک داشته باشیم مقدار روحیه ها عوض بشه، بعد در خدمت می‌ذاریم. با تشکر از همه شما. For self-expression.
ضمن خوش آمدگویی به همه شما عزیزان، کلیپی که نمایش گذاشته شد و شما ملاحظه کردید، کلیپی بود که ایران و افغانستان در 250 کشور جهان بیش از 1 بیلیون زن در اعتراض به خشونت علیه زنان به خیابان‌ها آمدند. امروز در این برنامه روز جهانی علیه خشونت به زنان 3 تا سخنران داریم. خانم ستاره صبور، آقای علیه محمودی و آقای امیر زاهدی هستند که بعد از سخنرانان برنامه بریک داریم. بعد از اتمام سخنرانی این عزیزان برنامه بریک داریم و سپس تریبون آزاد به آقای فتحی هستند که مجری برنامه هستند و این برنامه رو اجرا میکنن و در ساعت 8 هم که پایان برنامه است. روز جهانی مبارزه علیه خشونت به زنان. 25 نوامبر روز جهانی محو خشونت علیه زنان می باشد. 3 خواهر مبارز، پروانه های فراموش نشدنی، میرابل ها، در 25 نوامبر 1960 به دستور ژنرال تراخیو دیکتاتور دومینیکن به قتل رسیدند. چند ماه بعد حکومت دیکتاتور سقوط کرد. 17 دسامبر 1999 مجمع عمومی سازمان ملل متحد روز 25 نوامبر، یعنی روز قتل خواهران میرابل، را به عنوان روز بین‌المللی محو خشونت علیه زنان برگزید. در جهان امروز اگر تراخیو دیگر زنده نیست، اما خشونت علیه زنان در همه کشورها وجود دارد. کشور ما ایران گرفتار حاکمیت دینی، دیکتاتوری و زنستیز است. بیش از 36 سال است که زنان در ایران برای رسیدن به حقوق اولیه انسانی خود با این رژیم اسلامی ضد انسانی در مبارزه بی امان می باشند. رژیم اسلامی برای خاموش نمودن فریاد زنان مبارز با تمام توان خود اقدام نموده و پس از شکست‌های پی در پی برای جبران ناتوانیش و به دستور ائمه جمعه، یعنی نمایندگان ولی فقیه، با اسیدپاشی به چهره زنان ماهیت پلید و شیطانی خود را به مردم جهان نمایان نمودند. اعدام ریحانه جباری توسط وزارت بدنام اطلاعات رژیم اسلامی بدون رعایت قوانین اعلام شده و مسبب قوای مقننه و قضاییه رژیم برگه دیگری از جنایات این حکومت ضد انسانی و زنستیز است. روز 25 نوامبر روزی است که همه انسان‌های آزادیخواه را برای مبارزه و ابراز انزجار از مناسبات غیر انسانی به یاری و واکنش می‌طلبد. 25 نوامبر ما در تورنتو فریاد ریحانه قربانیان اسیدپاشی حکومتی و همه زنان قربانی شده در رژیم اسلامی و سراسر جهان خواهیم شد. زنده باد آزادی، زنده باد زندگی، زنده باد عشق و انسانیت. خیلی متشکرم. خانم ستاره صبور، خواهش میکنم از حضورتون تشریف بیارید. به دستی که شلاق مرگه، به چشمی که قصر تگرگه، به پرونده زرد پاییز بگونم، به رسمی که سرزندگی نیست، به فصلی که بارندگی نیست، به تاریخ تلخی که توش زندگی نیست بگونم. با سلام و خوش آمد به شما دوستان عزیز. راستش با این چند روز خیلی سعی کردم که مجموعه کوتاه
از تصاویر رو به اصطلاح مدارک در مورد تجاوز به حقوق زنان و خشونت علیه زنان جمع کنم. مثلا اینجاست که این قضیه خشونت علیه زنان حدی حجمش زیاده، فراملیتیه، فرامرزیه و فراتاریخیه. جمع‌آوریش برای 1 ساعت و 2 ساعت و حتی چند روز کمه. زمان خیلی کم بود. سعی کردم خیلی کوتاه به شکل سلاید شو در خدمتتون باشم. 25 نوامبر روز جهانی نقض خشونت علیه زنان. مهم نیست کجای این کره خاکی به دنیا آمده باشیم. مهم نیست کجای این گستره خاکی باشیم. مهم نیست در چه سن و سالی باشی و یا در چه موقعیتی قرار داشته باشی. کافی است که زن باشی تا دریابی که برخلاف اینکه همه جا و همیشه مرزی وجود دارد، برای خشونت علیه زنان مرزی وجود ندارد. زمانی که بحث بر سر خشونت علیه زن است، مرزها شکسته می شود. بی‌مرزی مطلق است. می توانی ببینی که چگونه خشونت عریان علیه زنان و به چه آسانی مرزهای فرهنگی، طبقاتی، اجتماعی و سیاسی را در می شود. خشونت علیه زنان بر اساس قوانین سازمان ملل. مظهر روابط تاریخی نابرابر قدرت در بین زنان و مردان است. خشونت علیه زنان در واقع اصلی ترین مکانیزم اجتماعی است که زنان را در موقعیتی فرودست‌تر از در مقایسه با مردان جامعه قرار می‌دهد. قطعنامه سازمان ملل نابرابری قدرت را در میان زنان و مردان عامل خشونت به زن معرفی می‌کند. سازمان ملل اما هیچگاه به این مسئله نمی‌پردازد که ریشه این قدرت نابرابر در کجاست. واقعیت امر این است که می‌توان ریشه این قدرت نابرابر را در تفکر مرد سالارانه، باور حق حاکمیت و مالکیت مرد بر مناسبات اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی، باورهای زنگریز و زنستیزانی مذهبی و حکومت‌های سرمایه‌داری و قانون زنستیزیشان یافت. سازمان ملل در بهترین حالت، آن هم بر اثر فشار گروه‌ها، سازمان‌ها و به طور کلی زنان و انسان‌های برابری‌خواه، اقدام به صدور قطعنامه‌ای در محکومیت حکومتی یا گروهی سنستیز داشته باشد. قطعنامه‌هایی که فقط به برگه‌های پرونده‌ای حکومت اضافه می‌شود. تجربه تاریخی نشان می‌دهد که این قطعنامه‌ها برای من زن شاید برای چند لحظه شادی آفرین باشد، اما به دلیل عدم ضمانت اجرایی هیچ گونه احساس امنیت و مسئولیت را به بار نخواهد آورد. از کشته شدن جنین من زن پیشگیری نمی‌شود. از محرومیت دخترم از تحصیل جلوگیری نمی‌کند. وقتی که مرد متجاوز به قصد تجاوز به من نزدیک می‌شود، مانعی بر سر راه متجاوز نمی‌شود. مانعی در برابر اسیر پاشی به تن و جانم نمی‌شود. هیچ گونه حرکت موثر در جهت برابری حقوقم انجام نمی‌دهد. سازمان ملل که مجموعی از نمایندگان دول است، قرار نیست که علیه خود برای احقاق حقوق من زن اقدامی عملی داشته باشد. مناسبات سیاسی اقتصادی میان دولت‌ها مهمتر از برقراری حقوق برابر برای من زن است. اصلا خود این دولت بر اساس مناسبات نابرابر و نبود عدالت اجتماعی حاکم بر ملت‌ها هستند که وجود دارند و در کنار هم در جایی به اسم سازمان ملل گرد آمدند. اصلا به پشتوانه همین مناسبات است. همین مناسبات نابرابر اقتصادی، سیاسی، اجتماعی با اتکا به قوانین و باورهای زنگریز و زنستیز مذهبی و بر اساس قوانین تبعیض‌آمیز نظام‌های سرمایه‌داری و مرد سالارانه است که زن از دوران جنینی تا زمان مرگش تحت ستم، بی‌حقوقی عریان و خشونت روزانه است. زن قربانی قدرتی است که ریشه در باورهای مذهبی زنستیز، قوانین سرمایه‌داری پرتبعیض و سنت‌های کهنه و پوسیده مرد سالارانه دارد.
اگر بخوایم خشونت علیه زن رو تقسیم بندی کنیم به 3 دسته خشونت خانوادگی، اجتماعی و دولتی تقسیم میشه. اگه بخوایم تقسیم بندی داشته باشیم و زن رو از زمان جنینی تا زمان مرگ در نظر بگیریم، میتونیم دوره زندگیش رو به 5 دسته تقسیم کنیم: جنینی، کودکی، نوجوانی، زمان جوانی و باروری و زمان یائسگی و دوران سالمندیش. در دوره‌های مختلف زن تحت فشارها و خشونت‌های عدیده قرار می‌گیره. از جمله این خشونت‌ها می‌توان سقط جنین دختر، تبعیض در خانواده علیه فرزندان دختر، در زمینه تغذیه، پوشاک، تحصیل و مسئولیت دادن. من خودم شکرها در جایی که من بزرگ شدم لااقل شاهد بودم که بچه‌های هم کلاس من تا کلاس 3 راهنمایی بیشتر ادامه نمیدادن، چون خانواده‌ها اگه شرایط اقتصادیشون نامناسب بود ترجیحاً امکاناتشون رو در اختیار پسرهاشون قرار میدادن و دخترها رو خونه نشین میکردن. حتی از نظر تغذیه دخترها رو عموماً نمیدونم شما تجربه کردین یا نه، ولی واقعیت اینه که تغذیه بهتر مال پسرهای خانواده بود، امکانات بهتر مال پسرهای خانواده بود، چون فکر میکردن خب بالاخره چراغ خونه‌شون رو روشن نگه می‌داره. محرومیت دختران از تحصیل، خشونت کلامی، ضرب و شتم، توهین و تحقیر، حجاب کودکان، تجاوز مردان، مچاله کردن پای زنان، مسئله کردن دختران و نقص جنسی دختر بچه‌ها در دوران کودکی، اتوکشی یا پرس پستان. در این زمینه ما تصاویر مختلف داریم. این تصویر کودک نوزادی که تازه متولد شده و رها شده. حالا این مادر در چه شرایطی نوزاد شده یا کنار خیابان رها کرده، من واقعا نمیدونم. شرایط اقتصادی بوده، نوزادی ناخواسته بوده، حاصل یک تجاوز بوده. به هر حال مادری که این نوزاد رو رها کرده بدون شک تا آخر عمر این حس رو با خودش داره که یک قتل انجام داده. اینجا خشونت کلامی علیه کودکان تبعات بسیار سنگینی داره. این کودکان وقتی بزرگ میشن عموماً بچه‌های ترسو و بی‌اعتمادی میشن، نمیتونن به هر کسی اعتماد کنن و همیشه سالی ترس روی زندگیشون هست. محرومیت از تحصیل، همونطور که توضیح دادم متأسفانه در خانواده‌ها این اتفاق میفته و در بسیاری از کشورها هیچ وقت دولت‌ها هیچ قوانینی رو وضع نمی‌کنند که حق ندارن کودکان خردسال و دخترها رو از مدرسه بیرون ببرند. اما متأسفانه این اتفاق میفته و هیچ پشتوانه اجتماعی و دولتی برای حمایت از تحصیل دخترها وجود نداره. اینجا دقیقاً مصداق بارز تبعیض بین پسرها و دخترها است. اگه توجه کنید تصاویری که اینجا دیده میشه، دختر بچه‌ها همه چادر به سرن، همه کاملا پوشیدن و مشخصه که اینجا بجز سایه‌ای در این صحنه و در این تصویر چیز دیگری رو نمیتونیم شاهد باشیم و ببینیم. اتوکشی یا پرس پستان این یکی از دردهای باور نکردنی. این اتفاق در کشور کامرون و آفریقای مرکزی این صحنه‌ها در همه اتفاق میفته و به این شکلی که اونجا مادرایی که خودشون قربانی این اعمال هستن بر این باورن، چون دخترانی که در حال رشد هستن به محض اینکه پستان آنها در حال دیولپ کردن و رشد هست، این در واقع این پیام رو به مردان جامعه میده که این دخترها آماده ارتباط جنسی هستن. مادران از ترس اینکه دختراشون مورد تجاوز واقع نشه دست به این اقدام میزنن که سنگ رو داغ میکنن روی سینی بچه‌هاشون. دختر بچه‌ها میبرن و رو باندپیچی میکنن. این بچه‌ها وقتی بزرگ میشن در اسلاید بعدی میتونیم ببینیم که سینه‌های کاملا دفرمه دارن. این زنان در زمان شیردهی به بچه‌هاشون عموماً مشکل دارن. بسیار دردناکه و بچه‌هایی که قربانی اینن الان یک جنبش راه انداختن علیه اتوکشی و پرس پستان در آفریقا. اینم که دیگه فکر کنم خیلی از ماها این تصاویر دردناک رو دیدیم. در واقع اینجا مسئله کردن و نقص جنسی دختر بچه هاست.
پیامی که پشت اینه که زنها حق ندارن از روابط جنسیشون لذت ببرن و در واقع این دختر بچه‌ها در واقع قربانی این میشن که همیشه بکارتشون رو حفظ کنن تا دوران ازدواج. اینها در اولین سکسشون درد وحشتناکی رو تجربه میکنن و هیچگاه از سکس لذت نمیبرن. صحنه‌های به شدت دلخراش. اینجا جشن تکلیف اسلامی که در جمهوری اسلامی برپا میشه، بچه‌ها به محض که به سن 9 سالگی میرسن جمهوری اسلامی جشنی براشون ترتیب میده که آها شما بزرگ شدین و الان آماده‌این پذیرش مسئولیت زنان بزرگسال رو داریم. در واقع اینها پیامیه که آره دختران در این سن سال آماده ازدواج هستن. همین دختر 9 ساله‌ای که آماده ازدواج به قولشون اینا و باور ما بر اینه که این تجاوز جنسی به کودکانه به اسم ازدواج، همین کودک در سن 50 سالگی حق حضانت بچه‌هاش رو نداره، حق مسافرت نداره، حق تحصیل نداره، حق طلاق نداره و تمام حق و حقوقی که یک انسان میتونه داشته باشه همین کودکی که آماده است برای ازدواج پذیرش مسئولیت مادرانه و زن بودن حتی در سن 50 سالگیش نداره. متاسفانه این هم سوگندنامه جشن تکلیفه که به خورد بچه‌ها داده میشه. مرگ زنان از دیگر شیوه‌های خشونت علیه زنان میشه مرگ زنان بر سر عدم تهیه جهیزیه، عروس سوزانی بعد از مرگ همسر، گردن حلقه‌ای‌ها، لب بشقابی‌ها، قتل‌های ناموسی، حاملگی اجباری، تن فروشی اجباری، قتل زنان باردار، عدم دسترسی برابر به مواد غذایی و درمان برای اعضای مؤنث خانواده، توهین و تحقیر روانی، ارتباط جنسی اجباری و تعدی، تلویح فیزیکی زنان توسط مردان خانواده، خشونت به زنان در دوران بارداری، سقط جنین اجباری به خاطر جنسیت جنین اسید پاشی، تهدید و باجخواهی در روابط عاطفی، اعمال فشار بر زنان تا سرحد خودکشی و خودسوزی زنان، کار خانگی مستمر نامرئی بی‌پایان زنان، ممانعت از زندگی مستقل دختران، ممانعت از ادامه تحصیل و اشتغالشان، نداشتن حق انتخاب در ازدواج و ازدواج اجباری و فامیلی، فشارهای روانی برای حفظ اجباری پردی بکارت قبل از ازدواج، خشونت‌های خیابانی، فشارهای خانوادگی و اجتماعی به زنان بیوه یا طلاق گرفته، کشتن زنان و دختران جوان با استفاده از آتش، چاقو و تبر، خفه کردن و استفاده از گلوله به نام افتخار خانواده، آزادی ازدواج با فرزند خوانده. اینا شیوه‌های مختلف خشونت علیه زنانه که به شکل اجتماعی عموماً به زنان اعمال میشه. اینجا عروس کشی که متاسفانه در هندوستان به شدت رایجه، زنایی که قادر نباشن جهیزی که داماد طلب میکنن رو فراهم کنن به راحتی با آتش کشیده میشن. بیدم که گردن حلقه‌ای ها اومد در اگه اشتباه نکنم در تایلنده، در تایوان به شکل توریستی یه چیزی سبک قدیمیه ولی همچنان ادامه داره و الان بیشتر یکی از اترکشن های توریست هاست. مشابه کردن پا یکی از شیوه های وحشتناکی که در چین انجام میشه. پای دختر بچه ها زیرش قالب‌های چوبی میذاشتن و این پا به خاطر کوچیک بمونه و عملاً راه رفتن و دویدن دختر بچه ها رو کنترل میکرده و آزادی عمل رو از بچه ها میگرفته، دختر بچه ها میگرفته. میتونیم در اسلاید بعدی ایکس رای عکس پاهایی که به این شکل مچاله میشه فقط برای اینکه حرکت زنان، دویدن و آزادی عمل زنان رو بگیرن. حفاظت اجباری پردی بکارت قبل از ازدواج. من به خاطر شغلی که دارم متاسفانه در تماس مستقیم با زنانی هستم که خشونت وحشتناک بهشون اعمال میشه. یادم یه بار وقتی که ایران یه شب سر کار بودم، غروب اون شب دردناک یک عروس 17 ساله برای ما آوردن که گوش تا گوش سرش بریده شده بود. خب پدر و مادر عروس اونجا بودن و
آقای داماد قدم میزد تو راهرو و افتخارش این بود که عروس بکارت نداشته، پس من این حق رو داشتم که سرش رو ببرم. پدر مادر عروس رو میدیدم که با درد به خودش میپیچید ولی حتی صداش بلند نمیشد. دردناک بود. وقتی که جراح از اتاق عمل اومد بیرون گفت نمیتونم براش کاری کنم ولی بهتون اعلام میکنم که این دختر سالم، پرده بکارتش سالمه. تازه اون موقع بود که پدر دهن باز کرد. میخوام به این نکته توجه کنیم که حتی پدری که گوش تا گوش سر بچهش بریده شده بود به خاطر چیزی به اسم ناموس و آبرو که معذرت میخوام لای پای دخترش بود دهنش رو بسته بود، حاضر نبود اعتراض کنه. وقتی که دکتر اعلام کرد نه سالم بوده، اون موقع تازه پدر دست به سر صدا زدن زد و داد و بیداد راه انداخت و مادر تازه جیغ زد و دردش رو سرازیر کرد. words hurts. آره، خشونت کلامی به واقع وحشتناک دردناکه. خشونت فقط کلامی نیست. حتی نگاه برادری که به خواهرش به خاطر لباس پوشیدنش، بیرون رفتنش، زود آمدن دیر رفتنش، بقال سر کوچه، نمیدونم مأمور نیروی انتظامی، اینا همه زن رو به شدت مچاله میکنه. ما در خانواده ها داریم این فقط مختص ایران یا یک کشور خاص نیست، در تمام دنیا اتفاق میفته. مردان خانواده حتی پدران به دختر بچه‌هاشون تجاوز میکنن و با تهدید و ارعاب اونا رو وادار به سکوت میکنن. تصور کن دختری که دیگه حتی نمیتونه به پشتوانه پدرش نگاه کنه، با چه ترس دلخوری باید به زندگیش ادامه بده. اینجاست که در واقع نشون دهنده اینه که اسلاید داره میگه که لباس پوشیدن زن و انتخاب لباس زن نشانه این نیست که بیا به من تجاوز کن. این انتخاب منه، حق منه، اونطوری که دوست دارم بپوشم. لباس من تو رو دعوت نمیکنه که بیای به من تعدی و تجاوز کن. در تصویر میبینیم نامزدی مرد 55 ساله با روشن دختره که 8 ساله، جنایاتی که روزمره در خاورمیانه اتفاق میفته. دولتی اعمال تبعیض علیه زنان در قانون و بقیه، عدم تساوی حقوقی میان زن و مرد، عدم حق حضانت و طلاق، صیغه چند همسری، خشونت جنسی پلیس، تجاوز به دختران زندانی قبل از اعدام برای پیشگیری از ورود دختران جوان به بهشت، تحمیل فقر به زنان بیوه و یا مطلقه، واگذاری مسئولیت فرزندان به زنان در زمان جنگ و حوادث طبیعی بدون پشتوانه دولتی، تجارت سکس، قاچاق زنان برای بهره‌برداری جنسی، سنگسار، حجاب اجباری، پورنوگرافی و تصویر کشیدن زنان به عنوان هرزگان پست و فرومایه، تجارت سکسیستی برای تحکیم رابطه فرودست و کالایی زن، تحمیل فحشا و تنفروشی به زنان، عدم حمایت از مادران شاغل یا تک والدینی، عدم پیگیری و سهل‌انگاری در برخورد با خشونت‌های خانگی و اجتماعی علیه زنان، اسیدپاشی حکومتی، تقدم خانه‌داری و نقش مادری به اشتغال زنان در خارج از خانه، قانونی بودن تجاوز به دختران خردسال تحت عنوان ازدواج، تحمیل رابطه جنسی به زن بدون رضایت و یا آمادگی زن تحت نام تمکین شرعی و یا همان تجاوز شرعی، عدم حقوق برابر در برابر کار برابر، عدم امکان برای دستیابی به فرصت‌های شغلی، ممنوع بودن حضور زنان در استادیوم‌ها و ورزشگاه‌ها، عدم امکان ادامه تحصیل در رشته‌های مورد علاقه زنان، عدم احراز پست‌های دولتی کلیدی و مدیریتی برای زنان، عدم حق داشتن شغل قضاوت، نصف مرد بودن در مقام شهادت، کمتر بودن ارزش جان زن از بیضه چپ مرد، عدم برابری حق زن و مرد در دریافت ارث، نداشتن حق مسافرت، تحصیل، اشتغال، ازدواج بدون اجازه افراد ذکور خانواده، نداشتن مدرک هویتی، نداشتن حق رأی در میادگاه مسیحیان جهان قاطیکان و در قبله مسلمانان جهان عربستان سعودی، تنها 2 مکانی که در دنیا در قرن 21 زمان هنوز حق رأی ندارند. نداشتن حق رانندگی،
ممنوعیت خوانندگی، نوازندگی و رقص زنان، نقض حقوق مدافعان و فعالان عرصه حمایت از حقوق زنان و کودکان، توهین و تحقیر تعدیب مادرانی که عزیزانشان را اعدام کردند، عدم اجازه برگزاری مراسم یادبود عزیزانشان، عدم امکان دیدن جنازه عزیزانشان بعد از اعدام، عدم دسترسی به محل دفن عزیزانشان بعد از اعدام، تجاوز جنسی در عرصه‌های مختلف جامعه از خانه و محل کار و مدرسه تا دانشگاه و زندان، حمله به زنان تحت نام امری به معروف و نهی از منکر، تجاوز به زنان در زمان جنگ، ربودن زنان و فروش آنان به عنوان بردگان جنسی توسط داعش در قرن 21 در برابر چشم جهانیان، خشونت عریان علیه تن فروشان، بریدن دوش و بینی زنان توسط مردان خانواده و عدم پیگیری قانونی، حجاب اجباری که دیگه همه ما با تمام وجودمون لمسش کردیم. اینجا احتمال این تصویر هم میشناسیم. این اتفاق در ترکیه افتاد، حمله پلیس به زنای معترض در خیابان، گیر دادن نیروی انتظامی به زنی که در حال رانندگی احتمالاً فقط بر اساس به خاطر حجابش، حمله پلیس زن به زنان معترض در خیابان. این صحنه که باید جهان رو تکون میداد، زنی که در خیابان در میدان التحریر مصر مورد خشونت واقع شد، کتک خورد، زد شد و در نهایت انجام باخت. زنان معترض در خیابان که تحت حمله پلیس واقع شدن. این عایشه دختر افغانه که شبانه شوهرش و برادرای همسرش از خونه دورش میکنن، گوش و بینیشو میبرن و در بیابان راهاش میکنن و ایالات متحده مدافع حقوق زنان آوردش آمریکا، تصویرش رو گذاشته بود روی مجله تایم اگه اشتباه نکنم و از کودکان عذرخواهی کرده بود. هیچ کس از کودکای عایشه عذرخواهی نکرد که مادرشون به این روز افتاد. هیچ کس از کودکان افغان که پاهاشون روی دست و پاشون روی مینهای کار گذاشته شده آمریکایی ها بریده شد عذرخواهی نکرد. تجاوز به کودکان تحت نام ازدواج، چند همسری، قتل ناموسی. این دعاست. دختر کردی که در کردستان در خیابان جلوی پلیس با حضور پلیس و جلوی چشم جهانیان سنگسار شد، فقط به خاطر اینکه دو پسری از طایفه دیگر دوست شده بود. سنگسار که دیگه هممون شاهد شد. و اما اصلی باشیم حربی جدید جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی ادعا میکنه که این اسیدپاشی ها دست حکومتی نیست و دولت درش هیچ دخالتی نداره، ولی همه ما میدونیم بر اساس تجربه 35 سالمون جمهوری اسلامی هر وقتی جای پایی داشته در تجاوز، تعدی، قتل، خشونت همیشه معرفی نشده عواملمون، ولی به محض اینکه فردی باشه و به قول خودش خصومت شخصی باشه سریع مجرم رو به قول خودشون مجرم رو پیدا میکنن، قطر چیکونه دستشون میگن بیا کورش کن و یا تناب دار دست قربانی میدن که بیا اعدام کن. قربانیان اسید باشید. ببخشید از اینکه تصاویر به شدت دلخراشه ولی واقعیت دردناک دنیای امروزه. در این تصاویر می‌بینیم که زنان فقط قربانیان نیستن، بچه‌هاشون قربانیان، یا با اسید سوختن و یا ما در کنار مادری قربانی زندگی میکنن، در کنار مادری دنیاش تاریک شده. از سال 1300 اگه اشتباه نکنم 77 تو بیمارستانی که کار میکردم بخش سوانح سوختگی بود. فقط در 3 ماهه تابستان ما 400 مورد خودکشی داشتیم که بالای 90% از این 4 مورد زنان بودن و بالای 90% این خودکشی ها سوختگی بود.
خودسوزی. زنان به مرحله‌ای میرسن که اقدام به خودسوزی میکنن. من شاهد مردن زنانی بودم که به خاطر اینکه واقعا میخواستن بمیرن، به خاطر فشارهایی که جامعه و خانواده و مخصوصا مردان خانواده روشون گذاشته بود، نه تنها بنزین میخوردن بلکه روی خودشون میریختن تا وقتی آتیش میزنن منفجر بشن. جالبه براتون بگم در بخش سوختی که وقتی کار میکردم این زنان بعد از خودسوزی اولین چیزی که میخواستن آینه بود. میگفتن میشه آینه رو بدید دستم. میخواستن تصویر خودشون رو ببینن بعد از اون همه فجایعی که سرشون آمده، حاضر بودن بازم ببینن خودشون رو. میخواستن ببینن که دردی که درونشون رو سوزونده چطوری صورتشون رو داغدار کرده. مثلا یکیشون گفت اگه آینه نمیدی حاضر با قاشق من بخوری؟ میتونی با قاشق من غذا بخوری؟ گفتم چرا میخواد با قاشق غذا بخوری؟ گفت میخوام ببینم صورتم چقدر چندشاور شده. صحنه قبلی میشه نمیدونشونه یکی دیدم اینجا کاملا تصویر نشون میده مردانی که به شکلی غیره اصلا نمیتونم هیچ واژه‌ای پیدا کنم که بتونم خشونت و متنفر و انزجار این مرد رو نسبت به زنان بیان کنم. تصویر بعدی بود. مهم نیست اسمش چیه، مهم نیست کجاست. این دختر پدرش کشتش، تیکه تیکش کرد و جنازه تیکه تیکه شدهش رو تو چاه خونشون رها کرده بود. جامعه اجباری تعدی و تنبیه فیزیکی که دیگه شما خودمون نداره. جالب اینجا من خاطراتم از ایران گفتم ولی اینجا براتون بگم من پارسال بیماری داشتم، زنی 32 ساله که شوهرش با تبر یا تبرزین بهش گفتم تبرزین فکر کنم داغون کرده بود جمجمه شد. من برای اولین بار جمجمه یک انسان رو دیدم که شکسته بود و مغزش بیرون ریخته بود. در دادگاه شوهرش اعلام کرد فقط به خاطر اینکه بهش مشکوک بودم که با مرد دیگری رابطه داره این بلا رو سرش آوردم. این زن خوشبختانه زنده است. من یک ماه پیش دیدمش ولی متاسفانه بیناییش از دست داده و به سختی راه میره. خشونت فقط در مرزهای ایران و افغانستان و خاورمیانه نیست. خشونت اینجا هست و متاسفانه هیچ کاری براش نمیکنه. ازدواج اجباری، دخترانی که وادار به ازدواج میشن، دخترانی که حتی از اینجا خانواده ها برشون میگردن به کشورهاشون که با مسلمان‌ها و یا هم مذهب‌ها و هم قبیله‌های خودشون ازدواج کنن. تمام موسوی که هم که میشناسن، دختری که روبوده شد با آتیش کشیده شد، بهش تجاوز شد و با آتیش کشیده شد. نمونه‌هاش زیادن. ما زهرا کاظمی رو داشتیم، بهش تجاوز شد و بعد هم کشته شد. و عملاً جمهوری اسلامی هیچ گونه جوابی روی دنیا نداد علیرغم اعتراضایی که بهش شد. چشمایی که تا ابد منتظرن ندام به خاطر اعتراضی که در خیابان داشت. ریحانه به خاطر مقاومتش در برابر متجاوز. و جناب پور محمدی اعلام کرده که ما اصلا نیازی به دفاع از حقوق زنانمون نداریم چون همه چیز تو کشور ما سر جاش. بدون مقاومت و مبارزه زنان دنیا به چه منجلابی تبدیل میشد. زنان ما خوب دریافتن که کل سیستم سیاسی اقتصادی مرد سالارانه سرمایه‌داری، سیستمی که با نیمی از بدنه جامعه همچون حیوان برخورد می‌کند را باید با تمام مظاهر ستم و ستمگریش که جهت و هدفی جز به نیستی کشاندن انسان و کرامت انسانی ندارد را به زیر کشد و از بین ببرد. زنان می‌دانند تا زمانی که خشم ما از ستمگران در کارهای سلطنتی به خشم ما در خیابان و خانه‌های ما تبدیل نشده است، انقلاب ما هنوز ادامه دارد. آغاز اخبار روزانه قرن 21 را توجه کنید. سالانه حدود 8 تا 10,000 دختر تایلندی برای روسپیگری به ژاپن فرستاده می‌شوند. در هندوستان سالانه بیش از 12,000 فقر مرگ به خاطر نداشتن جهیزیه روی می‌دهد. این یعنی به قتل رسیدن 28 زن در روز.
20,000 زن در جنگ بالکان در بوسنی از سوی سربازان مورد تجاوز قرار گرفتند. احتمال مرگ یک دختر 15 ساله به خاطر مشکلات ناشی از بارداری در آفریقا از هر 26 تا یک نفر است. در آمریکا هر 18 ثانیه یک زن از سوی همسرش مضروب می‌شود. پلیس فرانسه در 60% شکایات شبانه با کمک به استمداد زنانی روبروست که با خشونت شوهرانشان مواجه شدند. برآورد آمار بانک جهانی 500,000 زن عمدتاً از اروپای شرقی به جبر وارد بازار تجارت جنسی شدند. زنان معترض مصری در ملأ عام در برابر چشم همگان مورد تجاوز جنسی قرار گرفتند. داعش در خاورمیانه بازار فروش زنان را به عنوان برده‌های جنسی برپا کرده است. در ایران روزانه تحت عنوان امر بالمعروف و نهی از منکر زنان مورد توهین، تحقیر، تعدی قرار گرفته و توسط پلیس و دستگیر و زندانی می‌شوند. ندا و سلطان در خیابان مورد اصابت گلوله قرار می‌گیرد. ترانه موسوی در خیابان ربوده شده مورد تجاوز قرار می‌گیرد و بعد جسدش سوزانده می‌شود. عاطف رجبی 16 ساله بر اساس علم قاضی بردار می‌شود. ریحان جباری به خاطر دفاع از هویت انسانیش بردار می‌شود. در آستانه قرن 21 هستیم و انسان در این قرن همچنان در حال مبارزه برای دستیابی به حقوق اولیه و جهان شمولش میباشد. حق زنان جدایی از حقوق انسان نیست، اما زنان فقط به خاطر زن بودنشان محکوم به بی‌عدالتی و نابرابری و شکنجه‌های خاص دولتی، قومی، سنتی و غیره نظام مرد سالارانه و سرمایه‌داری شدند. با خود همین جرم زن بودن راه رسیدن به آزادی، برابری و عدالت اجتماعی برای جنبش برابری طلبان بخصوص زنان به سنگلاخی پردرد و شکنجه تبدیل کرده است. زنان در همه جای دنیا بندهای مختلف تحت ستم و تعرض قرار گرفتند. زنان کشورهای جهان سوم نه تنها از بیشتری حقوق اولیه خود محروم می‌باشند، بلکه به عنوان شهروند درجه دو یا بهتر بگم به عنوان سایه‌ای در جامعه زنده هستند. زنان جهان سومی هنوز هم در حال چالش کشیدن و مبارزه هستند. زنان در صف اول مبارزات آزادی‌خواهانه و برابری طلبانه هستند. علیرغم تجاوز و تعدی فراوان به تن و روان زنان همواره در خیابان مانده‌اند. زنان دوش به دوش مردان آزاده به مذهب، دین، نظام مرسالاری و دین محور به نمایندگان خدا بر روی زمین که همواره حق و حقوق زنان را پایمال کرده و زنان را تحت ستم جنسی قرار دادند، اعلام جنگ دادند، در کوبانی مسلح شدند، آمدند تا یک پارچه و یک صدا در خیابان بمانند و حق خود را بستانند. قرن 21 قرن زنان است. قرنی است که زنان با تلاش و پایداری و استقامتشان می‌روند که دنیا را بر قاعده‌اش بگذارند و هر آنچه نماد ضد بشری و ضد زن را از میانه بردارند. زنان قرن 21 آماده زایش دنیایی بهتر و شایسته انسان و کرامت و منزلت انسانی هستند. ملاخصاً شاعر عرب می‌گوید اگر جایی زنی در خیابان فریاد زد که من عاشقم و کسی به او تعدی نکرد و به سنگسارش نکشید، می‌توان گفت آنجا دموکراسی وجود دارد. و من میگویم اگر زنی در خیابان فریاد زد که من برابری طلبم و زنان و مردان دیگر با او همراه شدن، میتوان گفت که آن جامعه در مسیر انسانیش گام برمی‌دارد. اشکال و فرم‌های خشونت علیه زن چه در سطح خانواده، جامعه و دولت همچون زنجیری در ستمکشی و تبعیض علیه زنان عمل می‌کنند. این زنجیر را باید از هم گسست. نه به خشونت علیه زنان، زنده باد جنبش برابری طلبی و آزادی‌خواهی نهاد مادران علیه. خسته نباشید خانم ستاره صبور. متشکر از صحبت‌های قشنگتون و زحمتی که کشیدین. رفقا با توجه به فضای سنگینی که الان ایجاد شد بعد از سخنرانی که خانم ستاره صبور داشتن،
قرار بود ما بعد از 2 سخنران بعد بریکی اعلام میکنیم، ولی اجازه بدید الان یک بریک داشته باشیم، مقدار روحی ها عوض بشه، بعد در خدمت می‌ذاریم. با تشکر از همه شما.